میخوام از یه شب ترسناک براتون بگم. شبی که برای یه دختر 16 ساله همه چیز تغییر کرد. شب سه‌شنبه 15 اکتبر 1946. هوا کم کم داشت تاریک میشد که این دختر یه صدای عجیبی میشنوه. صدای در خونه که آروم و ناخوشایند داشت باز میشد. و این صدا واقعا برای اون دختر وحشتناک بود، به خاطر اینکه اون شب توی خونه تنها بود و قرار نبود هیچ مهمونی براش بیاد. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید که وقتی من ویدیو جدید میذارم زودتر از همه ازش مطلع شید. رولت فینلی به تازگی به یه خونه اجاره‌ای توی کانزاس نقل مکان کرده بود، چون اونجا یه دبیرستان بزرگتر وجود داشت که کلاس‌های متنوع‌تری هم داشت و خیلی فرق داشت با اون مدرسه و دبیرستان ساده‌ای که توی زادگاه روستاییش میرفت. سوای درس خوندن و مدرسه رفتن، یک پارت تایم جاب هم پیدا کرده بود. توی یک مرکز اپراتور تلفن مشغول شده بود به کار تا بتونه یکم پول پس انداز کنه برای آیندهش. همه چیز به نظر خوب می اومد تا اینکه میرسیم به اون شبی که توی خونه تنها بود و صدای در رو میشنوه. صدای شنیدن در واقعا براش ترسناک بود و یک حس عجیبی اومد سراغش. یه چیزی بهش گفت که اوضاع درست نیست، یه چیزی این وسط اشتباهه، به خاطر اینکه من منتظر هیچ دوستی نیستم، منتظر همخونه‌ای نیستم، مهمونی دعوت نکردم. همونجا یادش میفته که من امروز بعد از ظهر که از خرید برگشته بودم خونه، پشت در رو قفل نکردم و فقط در رو بسته بودم، قفل نیست. و نفسش بند اومد. توی همین فکرا بود که یهو دید وسط حال توی خونه یه مرد غریبه ایستاده. یه مرد قد بلند، دور و بر 50 ساله، با لباسهای کثیف و یک اوورالی شبیه لباس کشاورزا. خیلی ریلکس و راحت بدون هیچ ترسی یا معذب بودن به رولت گفت های و دستش رو هم همزمان دراز کرد تا چراغ اون قسمت رو روشن کنه، حالتی که انگار خونه خودشه. اما همه چیز خیلی سریعتر از اون چیزی که بتونیم تصور کنیم اتفاق افتاد. مرد غریبه به سمتش حمله ور شد، لباساشو کشید و پاره کرد، ولی رولت داشت از جونش مایه میذاشت. شروع میکنه به سلف دیفنس. این مردو چنگ میندازه، گازش میگیره، حتی با دستاش محکم مشت میکوبه به این مرد و با شستاش سعی میکنه که به چشمای این مرد فشار بیاره. اما اون مرد، اون مهاجم، دیوونه تر از این حرفا بود و یک جمله‌ای میگه که قلب رولت یخ میزنه. بهش میگه میخوام جوری نابودت کنم، باهات کاری بکنم که تا آخر عمرت هیچ کس دیگه بهت نگاه نکنه. بعد یه تیکه پارچه رو محکم تو صورت رولت فشار داد. رولت بعد از چند ثانیه احساس کرد که داره گیج میشه، بعدش یه حالت خوابالود بهش دست داده، چشماش تار شد و آخرین چیزی که تونست ببینه این بودش که اون مرد یک اتوی خیلی سنگین و آهنی رو از روی گاز برداشت و بعد چشمای رولت بسته شد. وقتی رولت چشماش رو باز کرد ساعت 7:30 صبح بود. هنوزم روی زمین آشپزخونه افتاده بود، لباساش پاره بود، بدنش پر از جای خراش و کبودی بود، حتی روی گردن، صورت و پاهاش هم پر خراش بود به خاطر درگیری که براش با اون آقا پیش اومده بود. اما اینا کمترین آسیب‌هایی بود که به رولت رسیده بود. وقتی به پاهاش نگاه میکنه میبینه هر دوتا پاهاش دچار سوختگی درجه 1 شدن. اون مرد ناشناس در حالی که رولت بیهوش بوده با یک اتوی داغ پوست پاشو سوزونده بود. در حالی که رولت خیلی درد داشت اما سر صدا نمیکنه، ناله نمیکنه، همونجا بی حرکت میمونه تا مطمئن شه که آیا این مرد هنوز توی خونه‌شه یا رفته. وقتی مطمئن شد اون مرد دیگه توی خونه نیست، به سرعت با خانواده‌اش تماس میگیره، موضوع رو به خانواده‌اش میگه، اونها هم پلیس رو در جریان میذارن و پلیس میاد تا تحقیقاتش رو آغاز کنه. پلیس متوجه شد اون پارچه‌ای که اون مرد مهاجم گذاشته بود رو صورت رولت آغشته به کلروفرم بود. قطعا خیلیاتون میدونید، حالا باز میگم، یک ماده بیهوش کننده است که یک بوی تقریبا شیرینی هم داره و در چند ثانیه اول باعث میشه که طرف هوشیاریش رو از دست بده و از حال بره. پلیس متوجه میشه در حالی که رولت بیهوش بوده اون مرد با اتو پای رولت رو سوزونده. رولت رو مورد معاینه های پزشکی قرار میدن و پزشک میگه که خوشبختانه تجاوز جنسی به رولت صورت نگرفته، اما پلیس
یه ذره مطمئن نبود که یعنی اون مرد هیچ هدفی از تجاوز نداشته. یعنی پلیس این حالتی بود که چرا احتمالاً اون مرد به قصد تجاوز اومده و بعد به خاطر درگیری شدیدی که روت باهاش به وجود آورده نظرش عوض شده. میدونید یه حالتی که توقع نداشت روت انقدر از خودش دفاع کنه و وقتی همچین چیزی رو دیده پشیمون شده از تجاوز کردن و گفته اوکی یه کار دارکتر میکنم، میسوزونمت، بهت آسیب میرسونم، یه کاری میکنم که تا آخر عمر آثارش روی بدنت بمونه و هیچ مرد دیگه به اندام برهنت نگاه نکنه. بعد از این حادثه روت انقدر ترسیده بود که دیگه اصلا نمیتونست به زندگی کردن مجدد توی اون خونه فکر کنه. برای همین رفت به خونه یکی از آشناهاشون و با اونا شروع کرد زندگی کردن. حتی فکر این که دوباره برگرده توی اون خونه حالش رو بد میکرد. این اتفاق اونقدری عجیب و خشونتبار بود که روزنامه‌های محلی مدام درباره‌اش شروع کردن به نوشتن و پلیس با جدیت دنبال این بود که بفهمه اون مرد کی بوده. ولی اون زمان فقط یه تصویر توی ذهن همه مونده بود. یه مرد غریبه با لباس کشاورزی و یه دختر تنها که توی تاریکی با وحشت بهش خیره شده بود. و ما میخوایم یک جامپ بزرگی داشته باشیم. یه بار توی یکی از پرونده‌ها گفتم میخوایم یه جامپ بزرگ کنیم. یکی کامنت گذاشته بود انقدر این جامپ بزرگ بود خشتکم پاره شد و الان آماده باشید چون دوباره ممکنه خشتکمون پاره شه، به خاطر اینکه قراره 31 سال بزنیم جلو. ما رسیدیم به سال 1977 و 31 سال از این اتفاق گذشته. حالا دیگه یک دختر نوجوان 16 ساله نیست که تنها توی یک خونه اجاره‌ای زندگی بکنه. الان ازدواج کرده، اونم با همون عشق دوران دبیرستانش. توی این خط زمانی روت 47 ساله است و اسم همسرش هم ادوارده که ما تا انتها اد صداش میکنیم که اد هم 49 ساله است. با هم توی یک خونه چوبی و ساده یک طبقه ته یک خیابون خلوت که بنبست بود زندگی میکردن توی شهر ویچیتا کانزاس. و اینجا تقریباً 240 کیلومتر دورتر از اون جاییه که اون شب نفرین شده برای روت حادثه پیش اومد. توی این چندین سالی که ما جامپ کردیم و زدیم جلو هیچ اتفاق خاصی نیفتاده تو زندگی روت و همه چیز یک خط زمانی نرمالی داشته. همه اتفاقها معمولی بوده، اتفاقهایی که تو زندگی هر آدمی ممکنه بیفته. حتی روت و اد بچه دار شدن تا اینکه میخوایم برسیم به یک بعد از ظهر گرم ماه جون. اد مشغول ساختن یه چیزی توی حیاط پشتی بود و چند روز داشت برای این حالا مثلا کار دستی وقت میذاشت. کارش کار سنگینی بود که یهو بیهوش میشه و میفته رو زمین. روت وحشت میکنه به خاطر اینکه اد سابقه بیماری خاصی نداشت و به سرعت با آمبولانس تماس میگیره. اد رو فوری میرسونن به بیمارستان. توی بیمارستان به هوش اومد و دکترها تصورشون این بود که اد انقدر کار سنگین کرده به خاطر کار بدنی سنگینش یه سکته ناقصی کرده، بهش فشار اومده. به هر حال تصمیم گرفتن که اون شب تا صبح نگهش دارن تا آزمایش‌های بیشتری روش انجام بدن. این در حالی بود که روت باید تنها برمیگشت خونه. ذهنش پر از فکرای تاریک شده بود. too much overthinking و وحشت از دست دادن شوهرش واقعا داشت خفش میکرد. به دو تا پسر بزرگشون زنگ میزنه، ماجرا رو براشون تعریف میکنه. به یه سری از دوستا و خانواده زنگ میزنه، بهشون خبر میده که حال اد چطوره، به اونا هم داستان رو میگه. و بالاخره با این تماسا سعی میکنه شب رو برسونه به نصف شب. خوابش نمیبرد و با استرس و نگرانی چشم انتظار یه خبر جدیدی از بیمارستان بود. سعی کرد که تلویزیون رو روشن کنه، با رادیو خودش رو سرگرم کنه، ولی برعکس اضطرابش هی داشت شدیدتر میشد. چرا؟ چون توی اون روزا تمام اخبار توی تلویزیون و رادیو راجع به یک قاتل سریالی بود که توی کانزاس فعالیت میکرد و اصلا تمام ویکتیم ها با اهدافش زنها بودن، زنها رو تارگت قرار میداد. بعد رسانه ها اینجوری بودن که با ولع و جزئیات این چیزهای وحشیانه و قتلهاش رو تعریف میکردن. قاتل چیکار میکرد؟ قاتل میرفت توی خونه قربانی ها و اونا رو به شکلهای وحشتناکی شکنجه میکرد و بهشون تجاوز میکرد، حمله های جنسی انجام میداد و بعد به قتل میرسوند. حالا تصور کنید روت الان تنها خونه است. بعد از اون اتفاقی که توی نوجوانی براش افتاده دیگه این تنهایی رو حس نکرده، چون گفتیم اون روز کلن از خونش نقل مکان کرد و رفت توی خونه یکی از آشناهاشون. بعدش هم که با اد آشنا شد و با اد با هم ازدواج کردن و تا اینجای خط زمانی روت هیچ وقت تنها نبوده. حالا الان شب تنهاست، برای اولین شب شوهرش نیست و این اخبار رو هم داره میشنوه. همین میشه
که بعد از 31 سال خاطرات اون دوران نوجوانیش دوباره هجوم میاره به سرش، میاد توی فکرش و هر صدای تق تق، هر صدای بادی که میومد، میدونی تو سکوت شب صداها خیلی بیشتر شنیده میشن، تمام اینا براش یه حالت آلارم بود. ساعت دوروبر 10:30 شبه که تلفن خونه زنگ خورد. رود گوشیو برداشت و اون طرف خط یه صدای مردونه گفت تو روت اسموکی؟ روت اسموک که توی فلان خونه داره زندگی میکنه؟ و روت خشکش زد. این سوال، این مشخصات خیلی عجیب بودن. چرا؟ چون که الان چندین و چند سال روت ازدواج کرده و بعد از ازدواج نام خانوادگی همسرش رو برداشته و دیگه فامیلیش اسموک نیست. حتی خیلی از دوستا و اطرافیانش که الان با روت در ارتباطن نمیدونن که فامیلی قبلیش چی بوده. پس این مرد از کجا میدونه کیه؟ تنها ارتباطی که تو این خط زمانی با گذشتش داره همون شغلشه، ولی الان دیگه اپراتور نیست، توی همون شرکت کار میکنه ولی منشیه. به هر حال رود سعی کرد اوورکت نکنه و با خودش این فکر رو کرد اوکی شاید یکی از آشناهای خیلی خیلی قدیمیه که حالا این مشخصات رو از من میدونه و به اون آقایی که پشت خط بود میگه که آره خودم هستم، اما خیلی زود میفهمه که اشتباه کرد و نباید اینو میگفت. اون مرد شروع میکنه به bringing up all the stuff، شروع میکنه از گذشته رود پرسیدن، راجع به اون خونه‌ای که 16 سالش بود و داخلش زندگی میکرد حرف میزنه و رود اینجا پشت تلفن یخ زده. بعد یه چیزی میگه که از همه حرفاش ترسناکتر بود. به رود میگه هنوزم اون آثار زخم رو روی بدنت داری و این آثار زخمی که ما ازش صحبت میکنیم یک چیز بسیار بسیار شخصیه و هر کسی راجع به این داستان خبر نداره. رود سعی میکنه خونسردیش رو حفظ کنه با اینکه خیلی ترسیده بود و تلاش داشت که تاپیک رو عوض کنه. میگه نمیدونم از چی داری صحبت میکنی، ولی اون مرد عصبانی میشه و با یه لحن خیلی تند میگه نگو نمیدونی، من همه چیزو درباره اون شب میدونم. رود دوباره سعی میکنه خودشو کنترل کنه و میگه که اصلا نمیفهمم چی میگی، راجع به چی داری حرف میزنی. اما مرد شروع میکنه به خوندن چیزی که مشخص بود یک متنی از مقاله قدیمی یه روزنامه و اتفاقا این روزنامه رو اون زمان رود خونده بود. حالا متن چی بود؟ اون مرد شروع میکنه به خوندن این که روی هر دو تا پاهاش با اتوی داغ شده بود. روت اسموک دختر 16 ساله دبیرستان فورت اسکات امروز توی خونه والدینش در حال استراحته. پس از حمله‌ای که دیشب توسط مردی که پلیس اونو بیمار جنسی نامیده رخ داد. و اون صدا پشت تلفن همچنان داره اون شب سیاهو مرور میکنه و تمام زخم‌هایی که روت چندین و چند سال روشون سرپوش گذاشته بود به روی خودش نمی آورد که یه همچین خاطره بدی داشته و در ظاهر این موضوع برای روت درمان شده بود، دوباره اومده بودن جلو. و در واقع اون شب هیچ وقت برای روت حل نشد، به خاطر اینکه پرونده باز موند، به خاطر اینکه اون مجرم هیچ وقت شناسایی نشد و روت همیشه سعی می‌کرد صورت مسئله رو توی ذهنش پاک کنه. انقدر این موضوع براش افتضاح بود که تلاش کرده بود کلیتش رو از یاد ببره. حتی به پسرهاش هم چیزی راجع به اون خاطره نگفته بود و واقعا هیچ کس نمیدونست. میدونید یه حالتی که بگیم خب بچه‌هاش خبر دارن، بعد مثلا حالا تو شوخی و دوستی و مستی برای رفیقاشون تعریف کردن، اونا حالا میخوان یه ذره اذیت کنن مادر دوستشونو، از این شیطنت‌های پسرونه‌ای که ممکنه وجود داشته باشه، یا حتی برای همسرش تعریف کرده باشه. هیچ کس این اطلاعات رو نمیدونست. روز ازش میپرسه تو کی؟ و شخص تماس گیرنده میگه که من برای شرکت ساختمونی کار میکنم و موقعی که رفته بودیم سراغ یک ساختمون قدیمی تا اونجا رو تخریب کنیم، دیدم که یه سری روزنامه رو زمین افتاده و این روزنامه ها خیلی قدیمی، مال چندین سال پیشه. گفت تصمیم گرفتم که این داستان‌های دارک رو با چند نفر در میون بذارم و اولیش خودت بودی. بهش میگه که من میدونم تو کجا زندگی میکنی، میدونم شغلت چیه، کجا کار میکنی و گفت میخوام به زودی یک نسخه ای از این مقاله قدیمی، از این اتفاقی که برات افتاده رو یه جایی بذارم تا همه آدم‌ها ببینن. این اتفاق نباید به زمان و فراموشی سپرده شه. ولی بعد نظرش رو عوض میکنه، میگه که شایدم نکنم این کارو اگه در ازاش به من پول بدی. و اینجا بود که روت دیگه نمیتونست حرفای این آدمو گوش کنه و بلافاصله گوشی رو قطع میکنه، اما تمام بدنش یخ زده بود. این تماس برای روت فقط یک تهدید نبود، فقط یک باجگیری نبود، بلکه یک دری رو برای روت باز کرده بود که سالیان سال روت این در رو با قفل و زنجیر بسته نگه داشته بود تو ذهنش. حالا این ترس که این مرد کیه و میدونه من کجا زندگی میکنم و ممکنه هر لحظه بیاد دم خونه من نمیذاشت آروم بگیرم. به هر حال با
با هر بدبختی که بود صبر میکنه تا صبح شه و به محض اینکه صبح میشه و زمان ملاقات میرسه میره بیمارستان تا اد رو ببینه. دکترها فهمیده بودن اتفاقی که برای اد افتاده به خاطر درمان نشدن اکسیدنتی بوده که یه آسیبی دیده بوده بهش سال قبل توی یک اکسیدنتی و درمانش نکرده بودن و حالا فشار آورده بوده به اد و وقتی داشته کار سنگی میکرده باعث از حال رفتنش شده. قلبش کاملا سالم بود ولی خب باید یه چند روز دیگه توی بیمارستان بستری میمون تا کاملا مطمئن شن که این آدم بهبود پیدا کرده. اون چند روزی که روت مجبور بود خونه تنها باشه تا حالا اد از بیمارستان مرخص شه تمامش رو با ترس و لرز گذرون. تمام مدت منتظر بود تلفن زنگ بخوره و دوباره اون مرد پشت خط باشه. منتظر بود در خونه رو بزنن و ببینه که اون غریبه اومده یا حتی توی خونه میترسید یهو غریبه رو ببینه. اما خب خوشبختانه هیچ اتفاق خطرناکی نیفتاد تا موقعی که اد از بیمارستان مرخص شد و زندگی کم کم به روال عادیش برگشت. از اونجایی که اد تازه از بیمارستان اومده بود و خب ممکن بود باز حالش بد بشه، رود تصمیم میگیره که اصلا به اد نگه یه همچین تماسی باش گرفته شده، یه نفر همچین تهدیدی کرده و ترجیح داد وانمود کنه که هیچ اتفاقی نیفتاده. ولی کمتر از 1 ماه بعد اوایل جولای وقتی رود توی دفترش پشت میز کارش نشسته بود و نامه‌های روزانش رو داشت باز میکرد، یه پاکت قهوه‌ای عجیب پیدا کرد. اسم خودش روی اون پاکت نوشته شده بود با یه خطی شبیه خط بچه‌ها، اما هیچ آدرسی ازش نبود. یعنی شخص فرستنده هیچ آدرسی نداشت. یه حالتی که انگار این نامه از طریق پست نیومده بود. یکی با دست آورده بودش و گذاشته بودش اونجا. روت با تردید پاکت رو باز کرد و توی اون پاکت چی بود؟ یه تیکه بریده شده از یک روزنامه قدیمی. همون مقاله‌ای که اون مرد غریبه پای تلفن اون شب داشت نان استاپ برای رود پشت تلفن میخوند. همون گزارش حمله سال 1946 به یک دختر نوجوانی به اسم روت اسموک. دستاش شروع کردن به لرزیدن ولی سریع مقاله رو تیکه پاره کرد و انداختش تو سطل زباله. روت از کودکی یاد گرفته بود که احساساتش رو قایم کنه. پدر و مادرش بهش یاد داده بودن که باید یک زن قوی و مستقل باشی. مشکلاتت رو خودت باید حل کنی، بی سر و صدا، بدون اینکه کسی بفهمه. برای همینم تصمیم گرفت به همسرش چیزی نگه. برای همینم بعد از اون اتفاق به هیچ کدوم از اطرافیانش چیزی نگفت، به پسراش چیزی نگفت و این بار هم تصمیم گرفت باز به اد چیزی نگه و اون پاکت رو فقط پاره کنه بندازه دور. اما مزاحمت‌ها نه تنها تموم نشدن بلکه تازه شروع شده بودن. توی چند ماه بعد اون مرد 6 بار به خونه روت زنگ زد. وقتی روت گوشی رو برمی داشت تا اون مرد میگفت الو، روت گوشی رو قطع میکرد. اگر اد گوشی رو برمی داشت اون مرد هیچ حرفی نمیزد و بلافاصله گوشی رو قطع میکرد و اد فقط صدای بوق بوق میشنید. تلفن‌های اتون زمان قدیم وقتی قطع میشد یه بیپ بیپی میکردی، همچه حالتی. برای اد عجیب نبود. اد فکر میکرد که یه بچه شیطون پشت خط داره سر به سرشون میذاره و خب مزاحم تلفنی چیز عادیه دیگه. اما روت خوب میدونست که موضوع جدی‌تر از این حرفاست. انقدر فشار عصبی روی روت بود که سردردهای مزمن میگرفت ولی بازم به اد هیچی نمیگفت. برای اد عجیب بود که روت چرا انقدر سردرد میگیره جدیداً، ولی خب بازم فکر بدی نمی اومد تو سرش و تمام اون روزا رود در حال دعا کردن بود که یعنی میشه این مرد بیخیال شه، میشه دیگه زنگ نزنه، میشه بره پی کارش. تا این که ما برسیم به ماه آگست، 2 ماه از اولین تماس این شخص مزاحم گذشته تا اینجا. روت اون روز بعد از کارش توی مرکز شهر در حال قدم زدن بود. منتظر بود که شیفت کاری اد هم تموم شه و با هم دوتایی برن سمت خونه. همینطوری که داشت از تقاطع خیابون رد میشد یه صدای مردونه از کنار گوشش گفت این هفته خیلی زیاد و خوب کار کردی، آفرین. آخر هفته استراحت کن، یکم به خودت استراحت بده. و روت خشکش زد. اول فکر کرد که یه نفر داره با یکی دیگه صحبت میکنه و وقتی اطرافش رو نگاه کردید نه، یک مردیه که داره با روت صحبت میکنه و نه با کس دیگه. یک مردی که دقیقاً داشت کنار دستش باهاش هم قدم میشد و راه میرفت. قد بلند بود، لاغرندام با موهای سیاه که کم کم داشت خاکستری و گری میشد. چشمای قهوه‌ای داشت و حدوداً 40 خورده‌ای 50 ساله به نظر می اومد. ظاهر این مرد عادی بود. یه شلوار جین تنش کرده بود، یه پیرن 4 خونه پوشیده بود و یه کفش ورزشی سفید هم پاش بود.
سعی میکرد با رود گپ بزنه، صحبت کنه، اما رود اصلا رو مود نبود و به اون مرد اینجوری میگفت که برو مزاحم نشو، من اصلا حوصله صحبت ندارم. ولی اون مرد قرار نبود بیخیال شه. یک عدد مزاحم کنه سمج بود که مثل آدامس چسبیده بود به رود. همینطوری که پا به پای رود داشت میومد و چیت چت میکرد بهش گفتش که ببینم تو توی شرکت تلفن کار میکنی؟ رود جواب نداد. بهش گفت هنوز اپراتوری یا منشی شدی؟ و دقت کنید هنوز اپراتوری یا منشی شدی. خب قبلا تو گذشته رود اپراتور بود دیگه، ولی بازم رود بهش چی نگفت. بعد شروع کرد راجع به عشقش به گمبل کردن توی لاس وگاس و اینا صحبت کردن. بعد برگشت گفت خیلی دوست دارم من و تو با هم بریم سفر. بعد راجع به علاقش به عکاسی صحبت کرد. میدونید هی عین جیرجیرک از این تاپیک به اون تاپیک میپرید. و رود واقعا عصبی شده بود. رفت سمت یکی از ویترین مغازه ها، شروع کرد نگاه کردن به ویترین مغازه که مثلا میدونی حالتی که وانمود کنه من که اصلا برام مهم نیست تو چی میگی، من دارم خریدمو میکنم، من دارم این برون نگاه میکنم. حالتی که محترمانه بگه عزیزم چوس آمدی، برو مزاحم من نشو. ولی اون مرد اصلا شخصیت نداشت و قرار نبود بهش بر بخوره و قرار نبود بره کنار. تا اینکه رود برگشت گفت ببین من منتظرم همسرم بیاد و با هم بریم، پس برو مزاحم نشو. و اون مرد وقتی این جمله رو شنید یهو شاک شد و به رود گفت هنوز متأهلی؟ بعد از اینکه شنید رود منتظر همسرشه اصلا انگار عوض شد، انگار که یه نقابی رو صورتش زده بود و اون نقاب الان افتاده. یه ذره به رود نزدیک میشه، یه جورایی میاد تو صورتش و با یک صدا و لحن تهدیدآمیز میگه که ببین من از قیافت خوشم میاد، دوباره میبینمت، حتما رو این حرفم حساب کن. بعضی از فانتزی های مردم نایتمر بقیه‌ان. و بعد با عصبانیت از رود دور شد. چند دقیقه بعد رود بالاخره ادو دید و براش تعریف کرد که یه مردی مزاحمم شده بود و حرفای عجیب غریب و لحن تهدیدآمیزی داشت. ولی اد زیاد این موضوع جدی نگرفت. فکر کرد یه مرد غریبه خواسته حالا با رود لاس بزنه، فلرت کنه و خب چون رود بهش محل نذاشته طرف از کوره در رفته، نشنیده و اون دیالوگ همیشگی بهش برخورده و رفته. اما توی دل رود یه چیزی قلقلکش میداد، یه حسی که نمیذاشت آروم بگیره. مطمئن نبود ولی یه جورایی حس میکرد اون مرد همون کسیه که چند ماه پیش تهدیدش کرده بود و باعث و بانی اون تلفن‌ها و مزاحمت هاست. چند هفته از این اتفاق میگذره و تماس‌های تهدیدآمیز اون شخص مزاحم هم قطع شده بود. حتی چندین و چند بار رود دوباره توی خیابون بود، تنها بود و هیچ کسی نیامده بود که مزاحمش شه. پس همه چیز به ظاهر آروم بود تا تقریباً 1 سال بعد، یعنی جولای سال 1978 که یه روز رود مثل همیشه برای لانچ تایم از شرکت زده بود بیرون، داشت توی خیابون قدم میزد که یهو از یک کوچه خلوتی یه مرد غریبه میپره بیرون و مچ دست رود رو میگیره. رود وحشت زده برگشت و دید که این مرد همون مردیه که 11 ماه پیش توی خیابون مزاحمش شده بود. رود تلاش کرد که دستشو از تو دست این مرد بکشه بیرون و خیلی داشت تقلا میکرد و یک درگیری بینشون پیش اومد. مرد با فریاد داد زد که رود برگرد اینجا هرزه لعنتی، بیا باید با هم حرف بزنیم. اما رود با تمام توانش دوید، تونسته بود از دست این مرد فرار کنه. خودشو انداخت توی یک فروشگاه بزرگ، رفت توی آسانسور، همینطوری که دستاش میلرزید یه طبقه ای رو زد، رفت طبقه 5. به محض اینکه در آسانسور باز شد وارد طبقه 5 شد، بین قفسه های فروشگاه قایم شد و همینطوری نفس زنان چندین و چند دقیقه اونجا موند. ترسیده بود که نکنه این مرد منو تا همینجا دنبال کرده باشه. بعد از چندین دقیقه وقتی خیالش راحت شد که نه اون مرد رو نمیبینه و آب از آسیاب افتاده، از اون قسمت اومد بیرون و کلاً از فروشگاه اومد بیرون، رفت سمت تلفن عمومی. به اد زنگ زد، گفت من فلانجام و همین الان بیا دنبالم فوری. به محض اینکه اد رسید، رود دیگه نتونست جلوی خودشو بگیره، نتونست خودشو نگه داره و زد زیر گریه. بغضش ترکید و همه چیزو برای اد تعریف کرد. بهش گفت که توی این 1 سال اخیر چه اتفاقایی براش افتاده. گفت از همون شبی که تو رفتی بیمارستان یه همچین تماسایی برای من شروع شده، چندین بار طرف تماس گرفته، مثلا اون روز هم اون مزاحمی که اومده بود فکر میکنم همون مزاحم تلفنی بود، امروز اینجوری شده. و اد خیلی ناراحت بود. اد با خودش داشت فکر میکرد تمام این سالها همسر من این همه براش مزاحمت پیش اومده، اینقدر درگیری فکری داشته و همه اینا رو تو خودش پنهان کرده بوده و به من نگفته بوده و تازه داشت میفهمید دلیل این همه
سردردی که رود داره چیه. میدونید یه حالت شاک شده بود، نمیدونستنش این همه مدت چطوری با این همه ترس و فشاری یه تنه دووم آورده. دست رودو گرفت و با هم رفتن به سمت اداره پلیس. توی پلیس استیشن همه چیزو برای پلیس تعریف کردن، ولی اون مأموری که مسئول نوشتن گزارش‌ها بود اصلا انگار که داشت یه قل و قل بازی می‌کرد و اصلا دقت نمی‌کرد به گزارش این زوج و حتی بعد از این گزارش اصلا پیگیری خاصی هم انجام نداد پلیس برای رود. در واقع هیچ خبری از ادامه پرونده نشد از سمت پلیس، نه تماسی، نه بیان حالا مجدد مثلا با رود صحبت کنن، هیچی. انگار که پلیس یه گوشش در بود، اون یکی گوشش دروازه و حرفایی که اون روز شنیده بودن از یکی گوشه در رفته بود بیرون. باز دوباره چند ماه بزنیم جلو. توی این چند ماه همه چیز آرومه. رود دیگه اون شخص مزاحم رو توی خیابون ندیده، تماسی با خونشون گرفته نشده تا روزی که رود تو خونه بود و داشت نامه هاشون رو بررسی میکرد و یک پاکت توجهش رو جلب میکنه. چرا؟ چون رو اون پاکت با یه سری حروف درشت و مشکی اسم خود رود نوشته شده بود و همون لحظه فهمید که این پاکت هم مثل قبلی است. چرا؟ چون یه خط بچگونه‌ای داشت که از سال قبل تو ذهن رود مونده بود. گفتیم پاکت با یک خط بچگونه‌ای نوشته شده بود مثل پاکت قبلی و بالای صفحه یه جمله عجیب و تهدید آمیز نوشته شده بود. Something ominous. محتوای نامه پر از غلط گرامر و غلط‌های املایی بود. جمله ها بی سر و ته بود. نقطه گذاری ها عجیب غریب بود. مثلا یه جایی که جمله هنوز تموم نشده بود نقطه گذاشته شده بود، جایی که به طور مثال به ویرگول نیاز نداشت ویرگول گذاشته شده بود. اما بین این همه شلختگی نوشتاری بعضی کلمات پیچیده و خاص به نظر می اومدن. یه حالتی که انگار یه نفر عمدی اینجوری نوشته و اینا صرفاً یک اشتباه ساده یا از روی بیسوادی نویسنده نیست. حالا کلیت نامه چی بود؟ شخص فرستنده به رود و پلیس کلی فحش داده بود، باز هم درخواست پول کرده بود، تهدیدش کرده بود که اگر این پول رو به من ندی بهت آسیب میرسونم. و برای رود خیلی ترسناک و عجیب بود که این آدم از کجا فهمیده من و اد رفتیم پیش پلیس و گزارش دادیم. این بار اما رود نامه رو قایم نکرد، موضوع رو قایم نکرد و بلا فاصله به محض اینکه اد اومد خونه نامه رو بهش نشون داد. نامه رو برداشتن، با هم مجدد رفتن پلیس استیشن. رود به پلیس میگه من مطمئنم هیچ ارتباطی با این شخص مزاحم ندارم، مطمئنم من اونو نمیشناسم، من اصلا با کسی دشمنی ندارم، آدم‌ها دوستم دارن، هیچ مشکلی هیچ وقت با کسی نداشتم، هیچ گذشته تاریک و پرحاشیه‌ای هم نداشتم که بگم الان یک نفر اومده و میخواد از من انتقام بگیره به خاطر گذشته من. اما این بار برخلاف سری پیش که پلیس داشت یه قل و قل بازی میکرد، پلیس پرونده رو سپرد به کاراگاه‌های واحد جرایم مهم Major Crimes Division و روتویت خیلی تعجب کردن. چرا یه همچین پرونده حالا به طور کلی ساده‌ای باید به تیم نخبه جنایی سپرده شه؟ ولی خب خیلی زود دلیلش رو فهمیدن چرا. ویچیتا توی 3 سال گذشته توی وحشت مطلق زندگی میکرد. یه قاتل سریالی که تا اون زمان مثلش دیده نشده بود مشغول فعالیت بود. جون 7 زن رو گرفته بود، از جمله 4 نفر از یک خانواده. و این قاتل خودش رو BTK استرنگلر معرفی کرده بود، مخفف 3 کلمه ترسناک: Bind, Torture, Kill. یه لقب که مثل سیلی روی صورت شهر خورده بود، یعنی بستن، شکنجه کردن و کشتن. خبر قتل ها، نامه های تهدیدآمیز و شعرهای مرموز این قاتل همه جا پخش شده بود. مردم توی ترس دائمی زندگی می‌کردن، با شک به هم نگاه می‌کردن و هیچ کس نمی‌دونست قاتل کیه. پلیس هم با اینکه هزاران سرنخ داشت اما هیچ کدوم قطعی نبودن. حالا وقتی تیم جنایی پرونده رود رو بررسی کردن و باهاش روبرو شدن، سریع متوجه شباهت‌هایی با سبک BTK شدن. ولی همونطوری که گفتم شباهت‌هایی و نه اونقدر زیاد که بتونم بگن اوکی 100% BTK داره برای رود مزاحمت ایجاد میکنه و رود رو مورد هدف قرار داده. حالا چیا شبیه بود؟ همین نامه‌های تهدیدآمیز، همین لحن مسخره کننده، همین خط خاص، حتی حالت شعرگونه بعضی از جمله ها. اینا کارهایی بود که BTK انجام میداد. ولی چون رود اون لحظه رسما جونش در خطر نبود، اولویت با حل پرونده های قتل بود و خب باز پرونده رود رفت ته خط. تا اینکه 1 هفته بعد یه نامه دیگه رسید. بازم همون غلط‌ها، همون نوشتار، همون سبک دارک و ترسناک. این بار فرستنده خیلی دقیق تر حرف زده بود. خواسته بود رود دقیق $100 بذاره زیر صندلی ماشین اد،
و اون ماشین رو یه جای خاص پارک کنه، یک لوکیشنی رو داده بود. گفته بود دقیقاً میدونه روت از اد، همکاراش و حتی پلیس کمک گرفته. تهدید کرده بود و گفته بود اگر کسی بخواد کمکت کنه من میفهمم، همونجوری که اینا رو فهمیدم. پس دوباره یه هرزه احمق نباش و کار رو از اینی که خراب کردی خرابتر نکن. آخر اون نامه تهدیدآمیز هم یک شعر کوتاه ولی عجیب نوشته بود که بیشتر شبیه یک نفرین بود تا یک شعر معمولی. و من بخوام ترنسلیتش رو بهتون بگم بذار از قافیه در میاد، ولی خب گفته بودش که هر جا بری روی آب یا خشکی باید تاوان پس بدی، وگرنه درباره چیزایی که توی گذشته‌ات اتفاق افتاده با همه حرف میزنم. منظورش همون اتفاقی بود که تو 16 سالگی برای روت افتاده بود. من اسمارتم و میدونم که چه کارایی باید بکنم. تو با افرادی رفتی صحبت کردی که من ازشون متنفرم، مثل پلیس و جاسوس‌های تلفنی. روت این نامه رو هم مثل نامه‌های قبلی برد اداره پلیس، اما نامه‌ها یکی یکی داشتن بیشتر از قبل می‌شدن و هر کدوم از قبلی دیوانه‌وارتر، پرغلط‌تر و پرفحش‌تر، پر از علامت‌های عجیب غریب، یه حالتی که باید رمزگشایی می‌کردن این نامه‌ها رو تا بفهمن دقیق طرف چی نوشته. بعضیاشون حتی برعکس نوشته شده بودن، بعضیاشون دور تا دور صفحه نوشته شده بودن یا یه سری دایره مانند کشیده شده بود، مثلا لابلای نوشته‌ها. متن بعضیاشون رو اصلا نمیشد خوند، اصلا مشخص نبود چی نوشته شده و پلیس واقعا گیج شده بود. روت که دید پلیس نمیتونه از این نامه‌ها سر در بیاره، خودش دست به کار شد. نشست پشت ماشین تایپ و شروع کرد به تایپ کردن همه متن‌های نامه‌ها به امید اینکه شاید بتونه معنیشون رو بفهمه یا یک الگویی توشون پیدا کنه. توی این نامه‌های آشفته یه چیز عجیب دیده شد. کنار اون همه بیسوادی و غلط، بعضی کلمه‌ها به طرز عجیبی پیچیده بودن. مثلا prominence، constantin، jactation. و روت معنی این کلمات رو نمیدونست و رفت سراغ دیکشنری تا بفهمه که اصلا اینا یعنی چی. بعضی کلمات مثل SED یا سایکوستیا اصلا واقعی نبودن، یعنی اصلا درست نبودن. یه حالتی که انگار اختراع خود نویسنده بود. مثلا ما سایکوستینیا داریم که به معنای روان پریشیه، ولی اون چیزی که شاعر یا حالا این شخص مزاحم نوشته بود اصلا یه چیز من درآوردی بود. اما یه چیزی توی نامه ها یکسان بود، مدام داشت تکرار میشد و دائم بود. اون هم اشاره این مرد به سوختگی‌های روی بدن روت، چون تقریبا اینو تو تمام نامه‌ها نوشته بود. اونم چجوری؟ تو نامه‌ها بارها و بارها نوشته بود که دلم میخواد دوباره جای سوختگی‌های رو بدن تو ببینم، دوباره. به هر حال روت چیزهایی که پیدا میکنه رو از این نامه‌ها جمع میکنه، میبره به پلیس نشون میده. پلیس تشکر میکنه، حیرت میکنه که دمت گرم بابت این، حالا تا حدی که تونستی رمزگشایی انجام بدی، ولی خب بازم رفتار پلیس بی تفاوت و سرد بود. موضوع نامه‌های روت هنوز برای پلیس ایمرجنسی نشده بود. همزمان با نامه‌ها تماس‌های تلفنی هم برگشت. مدتی بود قطع شده بود دیگه. اگه روت تلفن رو برمی‌داشت، مرد پشت خط اسم روت رو صدا می‌کرد، مثلا بهش میگفت روت و خب روت سری تلفن رو قطع می‌کرد. اگر اد جواب میداد، تلفن قطع می‌شد. یکی از بارهایی که اد برداشت، تلفن قطع نشد و ادم قطع نکرد و اون شخص همجوری وایساده بود، داشت نفس میکشید، ادم داشت گوش میداد، این ساکت اون ساکت. بعد از چند ثانیه سکوت یه صدای سوت توی تلفن شنید و یه صدای شخص غریبه که گفت چه چیز عجیبی، الان من داشتم از اینجا رد میشدم دیدم یه گوشی آویزون مونده از این تلفن عمومی، شما کی هستین مثلا پشت خط؟ و این حالتی بود که شخص تماس گیرنده تلفن رو همینجوری رها کرده بود و رفته بود و یه غریبه‌ای دیده بود که تلفن آویزون و بقیه ماجرا. برسیم به اکتبر سال 1978 که تماس‌ها قطع شدن. روت و اد داشتن یک نفس راحتی می‌کشیدن. بعد از 16 ماه نایتمر، ریل نایتمر، فکر کردن همه چیز تموم شده، ولی خب متاسفانه این فقط یک مکث کوتاه بود. سه‌شنبه 21 نوامبر، یه ظهر سرد و بارونی بود. روت برای استراحت، اون حالت لانچ تایمش، از آفیس زده بود بیرون و میخواست که همزمان با ناهارش چند تا کارم بیرون از خونه انجام بده. داشت تو خیابونا راه میرفت، از یه خیابونی رد شد که یه حس ناخوشایند و سنگینی اومد سراغش. حس کرد انگار یکی داره دنبالم میکنه، یکی در تعقیب منه. برگشت عقب و نگاه کردیم، برش رو نگاه کرد، ولی خب هیچ کس رو ندید، اما حسه هم از بین نرفته بود. تا اینکه یه شورلت مدل قدیمی آبی سبزی همچین رنگی، مدل حدود سال 1960 اومد و جلوی راهش ترمز کرد. یه مرد از توی ماشین پرید بیرون و فریاد زد پول منو آماده کردی؟
و رت بلافاصله مرد رو شناخت. همون مردی بود که قبلا 2 بار دیده بودش. این بار یه ژاکت جین پوشیده بود با یه عینک مشکی و یک سویشرت. به رت گفت سوار ماشین شو، ولی رت از ترس خشکش زده بود. نمیتونست حرکت کنه، نمیتونست حرف بزنه و نمیتونست فرار کنه. مرد عصبانی شد، نزدیکتر اومد و با تمام قدرت یه لگد زد به رت. اون لگد رو زد به ساق پای رت و اینقدر محکم بود که رت از شدت درد خم شد و نشست روی زمین. قبل از اینکه حتی بتونه نفس بکشه یا ریاکشنی نشون بده، مرد بازوشو گرفت و هلش داد روی صندلی عقب ماشین. خودش هم نشست کنارش و یک مرد دیگه ای پشت فرمون بود، یعنی 2 نفر بودن. به محض اینکه در ماشین رو بست، مرد راننده پاشو گذاشت رو گاز و ماشین با یک صدای خیلی وحشیانه یه حالت تیک آف کشید و شتاب گرفت و رفت از اون خیابون. گفتیم ماشین یه شورولت قدیمی بود دیگه، یک شورولت کهنه و داغون، از اون ماشینایی که انگار یک عمر توی مزرعه ول شدن. قدر نمیدونید دیگه، قدر نمیدونید. یه ماسل کار به من بدید ببینید چه جوری ازش نگهداری کنم. و شما شورولت 1960 و اینجوری ول کردی گند بگیره. shame on you. anyway ماشین واقعا وضعیتش داغون بود و نه فقط بیرونش بلکه داخلش. مثلا صندلی عقب پر از زباله بود، بطریای ول شده مثلا خالی همجور ول بود، تیکه های سیمان، زنجیر، پارچه های پاره پاره. پنجره عقب با یه سری پلاستیک و چسب پوشیده شده بود. در سمت شاگرد داغون بود، روی داشبورد با یه سری چسب سفید حالت وصل پینه شده بود، انگار چسب زده بودن که فقط داشبورد ول نشه. و در حالی که این ماشین توی خیابونای ویچیتا داره دریفتینگ میکنه، این 2 مرد بیوقفه با هم حرف میزدن، خیلی ریلکس. یه بطری دستشون بود، خب قطعا توش مشروب بود، یعنی بوی الکل میومد. یه کاغذ قهوه‌ای دورش پیچیده شده بود و همینجوری که با هم حرف میزدن این بطری رو هی با هم دست به دست میکردن، یه ذره این میخورد یه ذره اون میخورد. رود تلاش داشت تا جایی که میتونه مکالماتشون رو بشنوه و فقط در این حد متوجه شد که شخص راننده اسمش بادیه، ولی خب اسم اون کسی که کنارش نشسته بود و رود رو دزدیده بود و چند بارم دیده بودش رو نفهمید. حرفای خیلی خاصی هم نمیزدن که حالا خیلی مهم باشه و رود بخواد به خاطر بسپاره، بیشتر شعر و غزل میگفتن. بعد از چند دقیقه اون مرد رباینده به رود با یک لحن تهدیدآمیز گفت کیف تو بده من. مرد شروع کرد داخل کیف رود رو گشتن، کیف پولش رو برداشت و بعد یهو با خوشحالی به اون یکی آدم گفتش که پول پیدا کردم، تو کیفش پول هست. اما خب خوشحالیش زیاد دوام نیاورد. بین وسایل رود یه دونه بیزنس کارت پیدا کرد که مخصوص یکی از کاراگاه‌های پرونده رود بود که داده بود به رود و مثلا گفته بود که هر وقت دیدی حالا اتفاقی افتاده یا سوالی داری با این شماره تماس بگیر. کارتو برداشت، به بابی نشون داد و بعد شروع کردن نان استاپ فوش دادن به رود که مثلا خب تو بیخود کردی رفتی پیش پلیس، مگه بهت نگفتم نباید بری پیش پلیس. گفتیم یکی از لوازمی که توی اون ماشین بود سیمان بود دیگه. اون مرد یه تیکه سیمان برداشت و باهاش محکم کوبید تو صورت رود از شدت عصبانیت و همینجوری که اونو کوبید همزمانم فریاد زد که تو هرزه لعنتی. رود یه ناله کرد، به عقب برگشت، سرش داشت گیج میرفت و یک درد خیلی زیاد و عمیقی رو حس کرد. تو صندلی فرو رفته بود. بادی هم همینجوری بی هدف داشت تو خیابونا میچرخید و از اون طرف رود از گوشه چشمش دید که مردی که کنارش نشسته یه چاقو توی دستشه. حتی با خودش فکر فرار کرد که درو باز کنم در ماشینو و بپرم بیرون، ولی خب 2 مشکل بود. اول از همه این که دستگیره در شکسته بود و خب اصلا نمیتونست درو باز کنه. بعدم این که گیریم باز کنه. از کجا میتونست مطمئن باشه اگر با این سرعتی که ماشین داره میره خودشو پرت کنه پایین زنده میمونه؟ یادش افتاد که توی کیفش یک اسپری فلفل داره ولی خب نمیتونست ازش استفاده کنه. بعد از چند دقیقه از بادی شنیدش که به اون یکی مرده گفت با وایسیم هوا تاریک شه و دلش یهو هوری ریخت، به خاطر اینکه خب شما میخوای یه کار بدی انجام بدی وقتی نیاز داری هوا تاریک شه. بعدش وارد یه پارکینگ شدن، پارکینگ یک مرکز خریدی به اسم توین لیکس. بادی به اون مرد گفت اینجا خوبه، اون مرد گفت اینجا که نه، ولی خب بالاخره بعد از شرش خلاص شیم دیگه. حالا از اون طرف همکارهای رود متوجه شدن که رود از بعد لانچ تایم بر نگشته و این چیز عجیبی بود، به خاطر اینکه رود اصلا از این اخلاقایی نداشت که واسه لانچ تایم از آفیس بزنه بیرون و بعد بر نگرده. اگر می‌خواست این کارو بکنه به همه اطلاع میداد. به علاوه اینکه در جریان بودن مدتی رود داره یه سری مزاحمت می‌بینه، یکی داره براش مزاحمت ایجاد می‌کنه و خب خیلی نگران میشن، بلافاصله با پلیس تماس می‌گیرن. ولی خب چون
کسی نمیدونست اصلا رود کجاست. شرایطی داشت بحرانی تر میشد. الان ساعتها گذشته، آفتاب غروب کرده و رود همچنان نه برگشته خونه و نه برگشته شرکت و در واقع رود با اون دوتا مرده. همینطور بی هدف دارن توی شهر چرخ میزنن و رود نمیدونه که قراره چه بلایی در انتها سرش بیاد. یه جایی که توی مسیر بودن، اون مرده به رود گفتش که دلت میخواد بریم با هم بیر بزنیم، بریم یه مهمونی کوچولو، من خیلی مهربون میشم باهات. ولی ببینید لحنش اصلا دلنشین نبود و برعکس خیلی ترسناک و کریپی بود. بالاخره بعد از 4 ساعت گشت زدن و انتظار وحشتناک و کشنده، رود یکم شجاعت به خرج داد. کیفش هم برداشته بود گذاشته بود پیش خودش بدون اینکه اون مرده حواسش باشه و میگه که ببخشید ولی من نیاز دارم برم دستشویی، نمیتونم بیشتر از این خودمو نگه دارم. وقتی رود گفت میخوام برم دستشویی، ریاکشن اون دوتا مرد این بود که یهو با هم دیگه زدن زیر خنده و این در حالی بود که رود داشت با وحشت بهشون نگاه میکرد و میگفت بابا جیش دارم و اونا داشتن هر بهش میخندیدن و مسخرش میکردن. یکیشون با تمسخر گفت آره دستشویی حتما 2 بار. اما رود بیخیال نشد و واقعا هم دست خودش نبود. میگه که حالم بده، احساس حالت تهوع دارم، دلم به هم ریخته، احساس میکنم که خیلی فشار رومه. و اینجا اون مردا احساس کردن که نه، مثل این که این الکی نمیگه و واقعا حالش بده، چون یه جوری شده بود، یه حالتی که هی انگار هر لحظه میخوام بالا بیارم و این رو هم میگه اگه نگه ندارین همینجا بالا میارم. وقتی که میبینن قضیه جدیه و رود واقعا حالش بده، بادی بالاخره کوتاه اومد. ماشین کنار یه پارک کوچیک نگه داشت، نزدیکیای یه رودخونه کوچیک. اما قبل از اینکه پیادش کنن، یکیشون گفت کفش‌ها و کتتو در بیار که اگر بخوای فرار کنی هم از سرما یخ بزنی، هم پاهات یخ بزنه و نتونی بدوی. گفتیم هوا سرد بود دیگه. رود که فهمیده بود اونا هیچ حد و مرزی ندارن، بی صدا کت و کفششو در آورد و داد بهشون بدون اینکه باشون کلکل کنه. مردی که از اول رودو دزدیده بود از ماشین پیاده شد، بازوی اسکینی و لرزون رود رو گرفت، کشید سمت تاریکی پارک. در حالی که داشتن قدم میزدن، همون مرد با یک لبخند چندشاوری دیسکاستینگ گفت من نگاهت میکنم و حواسم بهت هستا، اصلا یه کاری کنیم، من تو رو میبینم تو هم منو، خوبه؟ مثل یه بازی. منظورش این بود که در حالی که تو داری دستشویی میکنی من تو رو ببینم تو هم منو. و چقدر دلم میخواست رود اینجا به اون مرده بگه که بیا یه بازی دیگه بکنیم، من محکم یه لگد میزنم وسط پات و ببینم تو برای چند ثانیه میتونی نفست رو حبس نگه داری. بازی جالب تریه نه؟ و بله بچه‌ها، من دوباره اینجا میمردم، قطعا منو میکشتن، من جلو دهنمو نمیتونم بگیرم. رود که واقعا داشت به زور نفس میکشید چون خیلی ترسیده بود و هیجان زده هم شده بود، استرسش بالا بود، دستشو آروم میبره توی کیفش، انگشتاشو دور اون اسپری فلفلی که داشت قفل میکنه. تپش قلب گرفته بود ولی سعی میکنه که صورتش رو، چهرش رو خیلی معمولی نگه داره که مثلا نشون نده من الان میخوام یه کاری بکنم. با هم قدم میزنن، میرسن کنار یک دریاچه کوچیک. مرد بازوی رود رو ول میکنه تا خودش بره یه گوشه، احتمالاً وایس روبروی رود تا شروع کنه به دستشویی کردن و همجوری این دوتا همو نگاه کنن، چشم تو چشه هم شروع کنن جیش کردن. و همون لحظه ای که زیپ شلوارشو میکشه پایین که دستشویی کنه، رود اسپری فلفل رو از تو کیفش میاره بیرون و با تمام قدرت میپاشه تو چشما و صورت اون مرد. شروع میکنه به سرفه کردن، چشماشو میگیره، نفس میزد، از شدت سوزش چشماش افتاده بود رو زمین و دستشو گرفته بود جلو چشاشو همینجور نان استاپ داشت فوش میداد. رود برای چند ثانیه قفل میشه و بعد یهو یادش میاد که من باید فرار کنم. با اینکه پاهاش کامل توی گل فرو رفته بود و زمین یه حالت اسلیپری داشت، اما خب با همون پاهای برهنه کفششو درآورده بود دیگه، شروع میکنه با لباسهای کم بدویدن و فرار کردن. یه سرازیری گلی جلوی روش بود، از اونجا سر میخوره میره پایین، پشت یه سری بوته قایم میشه و سر تا پاش گل و کثافت شده بود دیگه. نفسش بالا نمیومد و قلبش انگار تو گلوش داشت میزد. صدای اون مردو شنید که داشت فریاد میزد اگه همینجا ولت کنیم بذاریم بریم یخ میزنی یا بیا حداقل کفش و کتتو بگیر، بهت کاری نداریم، فقط بیا بیرون. ولی خب رود حرف نمیزد چون میدونست دارن زره مف میزنن. چند دقیقه همون جوری گذشت، مردا داشتن رودو صدا میکردن ولی رود هیچ حرفی نمیزد، حتی سعی میکرد آروم نفس بکشه که صدای نفس کشیدنش رو نشنون. نشسته بود پشت بوتا قایم شده بود، بدنش از سرما میلرزید، پاهاش کاملا بی‌حس بودن ولی خب
با خودش میگه انقدر همینجا قایم میمونم تا اینا بالاخره برن. چند دقیقه دیگه میگذره و هیچ صدایی نمیشنوه. با خودش حس میکنه شاید این مردا رفتن. از شیب اومد بالا، اطراف رو نگاه کرد و ماشین هیچ جا نبود. رفته بودن. رود که خیالش راحت شد با همون پاهای برهنه، با لباسهای خیلی کم، بدون کفش، پاهایی که دیگه واقعا هیچی حس نمی‌کردن، شروع کرد دویدن به سمت اولین مغازه‌ای که جلوی روش بود. یک مغازه مشروب فروشی بود. اونور خیابون درو باز کرد و شروع کرد فریاد زدن که یه نفر دنبالمه. فروشنده که چهره آشفته یه زنی رو دید که پا برهنه است و سر تا پاش هم گلیه، فوراً با پلیس تماس گرفت. این زن رفت یه گوشه قایم شد تا پلیس رسید و رود رو بردن به پلیس استیشن، جایی که بالاخره تونست اد رو ببینه و پرید تو بغل اد. پلیس ازش پرسید که چیزی هم ازت دزدیدن و رود گفتش که آره، یه چک حقوقی $315 رو ازم برداشتن. یه سند پس انداز $100 هم داشتم، اونا رو هم ازم برداشتن. یه سری وسایل دیگه مثل کاغذ و قلم و لوازم کوچیکم ازم دزدیدن. پلیس رفت اون پارک رو بررسی کرد. کفش و کت رود رو روی زمین دید، روی یه بخش سرازیری بود، اونجا پیدا کردن و یه سری رد پای کوچیک وجود داشت که نشون میداد دقیقاً رو چجوری فرار کرده. اما هیچ رد و اثری از پای اون مردها نبود و حالتی بود که اون مردها کاملا جای رد پاشون رو از بین برده بودن. حتی مدل ماشین رو پلیس شروع میکنه به بررسی کردن. هر شفرولت مشابهی که توی ویچیتا ثبت شده بود رو دونه به دونه بررسی کردن. هیچ کدوم مطابقت نداشتن. حتی پلیس برگشت سراغ پرونده حمله سال 1946 به رود به امید اینکه شاید توی این پرونده یه چیزی پیدا کنن، یه چیزی که پلیس های اون زمان از قلم انداختن و میس کردن. حالا تو همین خط زمانی که پلیس الان تحقیقاتش رو داره رو پرونده رود عمیق‌تر انجام میده، نامه‌ها هم دوباره ادامه پیدا کردن. یکی از اون نامه‌ها یه تیکه از همون کاغذایی رو داشت که از کیف رود دزدیده شده بود و حقیقت بالاخره خودش رو نشون داد. مردی که رود رو دزدیده بود همون کسی بود که ماه‌ها، شاید هم سال‌ها پشت اون نامه‌های ترسناک و تهدیدآمیز بود، چون یکی از نامه‌ها با همون کاغذی که تو کیف رود بود نوشته شده بود و فرستاده شده بود، اما دستخط و کلا نوشتار و تمام چیزهای این نامه شبیه نامه‌های خیلی وقت پیشه. پس این یعنی مزاحم تلفنی، مزاحمای خیابونی و اتکر اون روز همشون یک نفرن. توی یکی از نامه‌هایی که این آدم فرستاده بود برای رود نوشته بودش که ببین، یکی از بارایی که من میخواستم تو رو دنبال کنم اشتباهی خواهر جین رو دنبال کرده بودم و بعد که نصف مسیر رو رفتم تازه فهمیدم این خواهرته و تو نیستی، به خاطر اینکه خب جینم خیلی شبیه رود بود. و جین توی این خط زمانی برگاش ریخته و خیلی وحشت کرده بود، چون با خودش این فکر رو میکرد که اوکی حالا این مرد دنبال منم هست. و رود یه سر بهش آرامش میداد که نه ببین نگران نباش، اون اصلا به تو کار نداره، اون فقط دنبال منه، تو رو با من اشتباه گرفته بود. نه، منو با تو اشتباه گرفته بود، نمیدونم یکی با یکی اشتباه گرفته بود، فهمیدید منظورمو. اما وضعیت جسمی و منتالی رود داشت رو به وخامت میرفت. سردرداش دیگه تقریباً everyday شده بود. هر روز سردرد داشت. دردهایی توی شکمش میومد که معمولاً از استرس زیاد بعضی وقتا این دردها توی ناحیه شکم و معده برای آدم‌ها اتفاق میافته. ولی ماجرا داشت وارد نیو فیز میشد. اون مرد فقط برای خود رود نامه نمینوشت، بلکه شروع کرده بود به پخش کردن این نامه‌ها توی کل سطح شهر، تو خیابونا، مکان‌های عمومی، حتی برای روزنامه‌های محلی نامه میفرستاد. ویچیتا کم کم پر شده بود از حرف و شایعه درباره زنی که یک شاعر خطرناک دنبالشه. حالا چرا این حرف رو میزدن، این شایعه ها پر شده بود؟ چون اون مرد خودش رو توی نامه ها شاعر معرفی میکرد. البته نه از اون شاعرایی که شما دوست داشته باشید اشعارشون رو بارها و بارها بخونید و با واژه هاشون تصویر سازی کنید. نه، شعراش پر از خشونت، تهدید و کرایم بودن. بعضی وقتا قافیه دار، بعضی وقتا بی سر و ته، اما لحنش، واژه‌هاش، هدفش همه تاکسیک بودن. توی یکی از شعراش تمام مدت داشت رود رو فاحشه خطاب میکرد. پلیس توی خط زمانی به رود شک میکنه که نکنه اون چیزی که واقعا گفته نیست، نکنه یه سر و سری داره، نکنه یک گذشته تاریکی داره، یه چیزایی رو به ما نمیگه. آخه مگه میشه یه غریب رندوم اینجوری به نفر گیر بده؟ حتما رود این آدمو میشناسه. چندین و چند بار با رود صحبت میکنن، مصاحبه میکنن، اما هر بار مطمئن میشن که نه، رود واقعا یک زن، یک انسان محترمه، یک زن بسیار مذهبیه، بسیار وفاداره به همسرش. هیچ
هیچ نشونه‌ای هم از زندگی دوگانه یا مثلا راز پنهانی براش وجود نداره. رود خودش هم گیج بود، حالش بد بود، از نظر منتالی به هم ریخته بود و نمیدونست که چرا من هدف این مرد شدم. پلیس میدید که ترس رود واقعیه و روانش داره زیر فشار این اتفاقها له میشه، زندگیش به هم ریخته. اما از اون طرف شاعر از ارتباط خیالی خودش با رود دست نمیکشید. توی یک نامه نوشته بود تو یک زن خرابی هستی که یک ذهن خرابی داری و میدونی که قراره بمیری. نمیدونی کی، ولی خوب میدونی چرا میخوای بمیری. یه بار دیگه برای یه روزنامه‌ای نوشته بود و از ناشناس بودن خودش با افتخار حرف میزد. نوشته بودش که خوب یا بد راز من هیچ وقت برای شماها فاش نمیشه. بی صدا از کنار همه رد میشم، ولی شاید یه روزی بدرخشم. توی همون نامه اتفاقا از اینکه روزنامه ها اسم اونو کنار اسم BTK آورده بودن خیلی عصبانی شده بود. هشدار داده بود که جلادا رو با هم قاطی نکنید. این منظورش این بود که من BTK نیستم. و اضافه کرده بود من خطرناک نیستم مگر فقط برای اونایی که زیادی احمقن و به حرفم گوش نمیدن. حتی یک نامه مستقیم برای یکی از کارآگاه‌های کیس رود فرستاده بود. توی اون نامه حالا سوای اینکه خیلی بد و بیرا گفته بود به اون کارآگاه و نیروی پلیس، اون کارآگاه رو متهم کرده بود به حفاظت از یک هرزه و گفته بود که نباید جلوی مرگ یک هرزه رو بگیرید. کارآگاه پرونده وقتی دید هیچ سرنخی از این آدم نداره، تصمیم گرفت یک مثلا حرکت ژانگولری بزنه و بره توی یک یک برنامه زنده رادیویی همه داستان رو تعریف کنه به امید اینکه شاید سرنخ گیرش بیاد، شاید افراد دیگه‌ای هم بیان از این مزاحمت‌ها حرف بزنن، مثلا شاید این آدم برای زنای دیگه‌ای هم مزاحمت ایجاد کرده باشه و یا شاید این شخص مزاحم تحریک شه برای اینکه مثلا خیلی قلرم داره و میخواد بگه که نه شما دارید جای من اشتباه میکنید، خودشو لو بده یا سوتی بده. ترفندی که ما تو پرونده‌های جنایی زیاد دیدیم اتفاق افتاده، اما خب هیچ اتفاقی نیفتاد. و توی این خط زمانی فقط رود نیست که خیلی تحت فشاره و حالش بده، اد هم زندگیش کاملا به فنا رفته. در حالی که رود شبا سعی میکنه بخوابه، اد کاملا بیداره. شبا که رود میخوابه، آقا ادوارد بیداره. دقیقا با همین لحن گفتم و نمیدونم چرا بعضی وقتا یه سری افکار مسخره وسط پرونده جنایی میاد توی ذهنم. ادوارد خودشو توی باغچه قایم میکرد، یه شاتگان دستش بود، یه هفتیر کنارش بود و تمام مدت مراقب بود. میدونید یه حالتی که الرت باشم، ممکنه هر لحظه این آدم بخواد بیاد و به زن من آسیب برسونه. نامه ها تا سال 1979 ادامه پیدا کردن. یه وقتا توی یک هفته 2 تا نامه با هم میرسیدن، بعضی وقتا هفته یه بار. با این حال این 2 نفر دیگه از یه جایی به بعد سعی کردن ول کنیم، زندگی رو ادامه بدیم. سعی کردن عادی نشون بدن وضعیتو. حتی داشتن برای سفر سالانه‌شون به یه مزرعه برنامه‌ریزی می‌کردن. یعنی اکسپت کرده بودن که اوکی اینم تقدیر ماست دیگه، مردم زندگی عادیشون اونجوریه، ما زندگی عادیمون باید اینجوری باشه. یه دیوانه هی برامون نامه میفرسته، اینقدر بفرست، اینقدر بنویس تا این دستت این از مچ بشکنه. پس برگشتن به زندگی نرمال تا اینکه روز دوشنبه 13 آگوست رود وسط بستن چمدونهاش، برای اینکه خب می‌خواستن برن سفر دیگه، متوجه شد که یک شلوار جین جدید نیاز داره. باید بره از بیرون این شلوار رو بخره. اون زمان هم اینجوری نبود که شما بشینی از تو خونه از یک سایتی آنلاین لباس مورد نظرت رو سفارش بدی و بیاد. با وجود ترس هایی که توی وجودش بود، هنوز توی ذهنش بود و خب تو این خط زمانی خیلی کم خونه رو ترک میکنه و از خونه میزنه بیرون، بی خیال این ترس میشه و یه مثلا به خودش میگه که نترس، شجاع باش، ول کن، این آدم دیگه نمیاد سراغت. سوار ماشین میشه و میره به سمت یک مالی که بتونه این شلوار رو بخره. خریدش رو میکنه. وقتی از مال اومد بیرون، آفتاب داشت غروب میکرد، همه چیز اوکی بود، هوا داشت کم کم تاریک میشد و همینطوری که داشت به سمت ماشینش میرفت، دوباره یه دونه از اون حسای ترسناک وحشتناک اومد سراغش. شاید به خاطر خلوت بودن پارکینگ بود، شاید به خاطر غروب هوا بود، نمیدونیم. ولی از اون حسایی که فکر میکرد نکنه یه نفر داره منو تعقیب میکنه، از اون حسایی که مرمور میشه آدم وقتی بهش فکر میکنه. ولی خب هر بار که برمیگشت عقب و نگاه میکرد، پارکینگ خالی بود و سکوت مطلق. دلجوره افتاده بود به جونش، قدماشو تندتر میکنه، نزدیک ماشین میشه و یک صدای آشنایی، نه از اون آشناهایی که شما دلت گرم میشه وقتی میشنوی، از اون آشناهایی که انگار مثل پتک میخوره تو سرت، میشنوه. صدا بهش میگه سلام رود، فکر نمی‌کردم بیای توی پارکینگ به این خلوتی و انقدر داستانو برای من راحت کنی. و نفس رود بند اومد. همون صدا، همون لحن.
تلاش میکنه در ماشین رو باز کنه، اما کلید اشتباهی رو برداشته بود و نتونست در رو باز کنه. همون لحظه دست اون شخص، اون مرد، مچ دست رود رو گرفت محکم و وقتی رود باش چشم تو چشم شد متوجه شد که همون استاکریه که 1 سال پیش دزدیده بودش. اون مرد با خشونت محکم سر رود رو کوبوند رو بدن این ماشین و بهش گفت که بپر تو ماشین، میخوام ببرمت یه جای کوچیک. همزمان هم یه پاکت خرید قهوه‌ای از پنجره عقب ماشین انداخت داخل ماشین رود. یه ذره پنجره ماشینش باز بود. رود داشت تقلا میکرد، هلش داد، خواست دفاع کنه، خواست فرار کنه، اما مرد از جیبش یک چاقوی بزرگ در آورد و بدون لحظه ای مکس 2 ضربه زد به رود. یه دونه ضربه به پهلوی رود و یه دونه ضربه هم به کمر رود. ولی رود با یک قدرتی که حالت سروایول، مثلا من باید زنده بمونم، من نباید امروز بمیرم، بالاخره میتونه در ماشینش رو باز کنه، بپره داخل ماشین. اون مرد تلاش میکنه که دستش لای در ماشین نگه داره، اما رود در رو میبنده. مرد دستش درد میگیره، مجبور میشه بکشه خودش رو عقب و رود پاشو میذاره رو گاز و میره. رود داره فرار میکنه، پاشو گذاشته رو گاز و همینطوری که چاقو هنوز توی بدنش در حال رانندگیه و خون روی صندلی کاملا پخش شده، صندلی پر از خون شده. با درد و اشک خودش رسون به یک گاز استیشن، زنگ زد به پلیس و گفت که چه اتفاقی براش افتاده، اما انقدر ترسیده بود که منتظر نمیمونه. پیش خودش میگه نکنه این مرد با ماشین من رو تا اینجا دنبال کنه. پس مجدد پشت فرمون میشینه و خودشو میرسونه به خونه. وقتی که میرسه خونه خب دم در منتظرش بود، نگران شده بود چون طول کشیده بود و حال خود رود انقدر بد بود که ماشینو خیلی بدجور پارک میکنه. هر لحظه ممکن بود بیهوش شه. خب خونه زیادی از دست داده بود. تا دید رود حالت نیمه هوشیار پشت فرمونه، میره جلو رود رو از صندلی ماشین بر میداره، خودش میشینه پشت فرمون، سعی میکنه جلو خونریزی رود رو بگیره و مستقیم میره سمت بیمارستان. تو راه که بودن رود چندین و چند بار از حال رفت، باز به هوش اومد، هی هزیون میگفت، باز از حال میرفت. خوشبختانه رود سالم و زنده میرسه به بیمارستان و دکترها میتونن نجاتش بدن. دکتری که رود رو معاینه میکنه میگه که اگر چاقو فقط چند میلیمتر عقیق‌تر بچه‌ها مغزم دیگه داره کلمات رو کاملا هم قاطی میکنه. آخ چون وقت کافیه. آره داشتم میگفتم دکتر وقتی که رود رو معاینه کرد گفتش که اگر چند میلیمتر عمیق‌تر بود این زخما، کاملا کلیه رود پاره میشد و به احتمال خیلی زیاد میمرد. حالا توی اون پاکت قهوه‌ای که گفتیم مرد پرت کرد تو ماشین رود به امید اینکه خب میخواست رود رو سوار ماشین خودش کنه، با ماشین رود با هم برن، حالا من نبود چه بلایی سر رود بیاره. تو اون پاکت چیا بود؟ یک کابوس به تمام معنا، یه تیکه طناب، چسب سفید، یه دستمال قرمز، یه بطری نیمه خالی شراب و ببینید همه این چیزا شبیه یک آماده سازی برای مردر سینه. رود رو جراحی کردن. 9 روز تمام توی بیمارستان بستری بود، تحت محافظت شبانه روزی پلیس بود و بالاخره مرخص شد. چون پلیس میترسید که نکنه این استاکر مزاحم دوباره بیاد و مثلا تو بیمارستان به رود حمله کنه. صحنه‌ای که زیاد دیده شده. حتی وقتی بعد از 9 روز مرخص شد از بیمارستان، قبل از اینکه وارد خونه بشه، پلیس با چند تا نیرو رفتن، کل خونه رو گشتن، همه جا رو نگاه کردن که آیا خطری در کمین رود هست یا نه. اما وقتی دیدن هیچ کس توی خونه نیست و همه جا امنه، گفتن اوکی حالا میتونید برید توی خونه. چند روز بعد یه کاراگاه با یه حالت به هم ریخته اومد جلوی در خونه‌شون. گفت یه تماس از بیمارستانی که رود توش بستری بود دریافت کرده. یه مرد رفته بوده اونجا و مشخصاً دنبال رود میگشته. از اون طرف یه پرستار شک کرده بود که ممکنه این مرد همون استاکره باشه، ولی قبل از اینکه پلیس برسه اون مرد غیب شده بود. پس پلیس مجبور شد بی سر و صدا رود رو ببره به یه مکان امن. خانواده فینلی تحت مراقبت شدید قرار گرفت. شب و روز مامورای مخفی اطراف خونه پر بودن ولی هیچ خبری از استاکر نشد. اما خبر ضربه چاقو خوردنی که برای رود اتفاق افتاده بود مثل انفجار تو رسانه ها پخش شد، پیچید. اسکچ چهره مجرم همه جا پخش شد، روی تابلوهای اعلامیه، داخل مغازه ها، توی صفحه اول روزنامه ها. یه جایزه $3000 هم گذاشتن برای کسی که اطلاعاتی درباره این مرد مرموز داشته باشه. ولی خب nothing happened. حتی یه مدت تعداد تماس‌هایی که مردم درباره این شاعر می‌گرفتن از پرونده BTK بیشتر شده بود و دیگه یک ماجرای شخصی نبود، داشت تبدیل می‌شد به یک جنون شهری. کارآگاه‌ها شروع کردن به بررسی سوابق مجرمینی با رفتارهای مشابه.
عکس‌ها و پرونده‌های زیادی رو آوردن جلوی روت، ماکشات‌های زیادی رو بهش نشون دادن، اما هیچ کدوم از صورت‌ها، هیچ کدوم از نگاه‌ها، هیچ کدوم از چهره‌ها برای روت آشنا نبودن و هیچ کدوم از اینا اون استاکری که دنبالشن نبودن. توی یک نقطه از تحقیقات نگاه‌ها برگشت به خود خانواده فینلی. اد شد مظنون اصلی پلیس و مورد بازجویی قرار گرفت. ولی توی بازجویی خیلی قاطع به پلیس ها گفت من هرگز به زنی که این همه تو زندگیم دوستش دارم آسیب نمیرسونم. من عاشق روتم و هیچ وقت نمیتونم تصور کنم که حتی به قول یه تار مو از سرش کم شه، چه برسه به اینکه همچین کارایی رو باهاش بکنم. به هر حال هیچ چیزی هم از اد نداشتن و نمیتونستن همینجوری بهش یک اتهامی وارد کنن مگر اینکه خودش به چیزی اعتراف کنه که خب اد هم نکرده بود. پس پای FBI میاد وسط. دستخط اد رو FBI با نوشته های شاعر مقایسه میکنه و خب میبینه که واقعا مطابقت نداره. حتی پلیس به خودش فکر میکنه نکنه روت خودش به خودش ضربه زده و اصلا داره دروغ میگه، ولی گزارش پزشک تایید کرد که زخم‌های روت اونقدر عمیق و دقیق بودن که امکان نداره، غیر ممکنه خودش بتونه این کارو بکنه. یه نفر چه جوری مثلا به پهلوی خودش چاقو بزنه، به کمر خودش چاقو بزنه؟ می‌بینید واقعا 1% احتمالش هست. پرونده رو به یک پزشک دیگه میدن، اون پزشک هم این موضوع رو تایید میکنه و تکرار میکنه و پلیس هی داره به صفر میرسه، هی داره به نقطه شروع میرسه، هی داره به یک جایی میرسه که انگار اصلا هیچ چیزی نمیدونن و دنبال هیچ کسی نمیتونن برن. برای مدتی روت توی خیابون و زندگی روزمره کامل تحت حفاظت 24/7 8 مأمور مخفی بود. یه بار حتی یه کاراگاه با شاتگان توی صندوق عقب ماشینش قایم شد. چند تای دیگه هم با ماشینای بدون آرم توی سطح شهر میچرخیدن با فکر بر این که شاید دوباره توی یک پارکینگ خلوت اون استاکره به روت حمله کنه، اما خب همچین اتفاقی نیفتاد. بعضی از پلیسا با لباسای غیر رسمی برای هفته‌ها توی کوچه پس کوچه‌های ویچیتا پرسه زدن، اما باز هم استاکر یک قدم ازشون جلوتر بود و از دست همه فرار میکرد. اد خیلی کلافه شده بود. خب زندگیشون به هم ریخته دیگه. یه نقشه عجیبی میکشه. یه روز یه آگهی رمزدار توی بخش آگهی‌های روزنامه چاپ میکنه. توش نوشته بود Tell me what I owe you و امضا زده بود RSF، مخفف اسم روت. چند روز بعد یه پیام پاسخش رو داده بود تو همون روزنامه. خطاب بهش نوشته بود مثلا RSF The price of my service to stay alive can now be settled at 5. یعنی اگه میخوای زنده بذارمت قیمتش 5 تاست. ولی یعنی چی؟ 5 تا چی؟ $5، $5,000، 5 روز، 5 تا نفس؟ هیچ کس نمیفهمید. یه حالت معمایی بود، یه پیام شاعرانه ولی با تهدید خالص. با اینکه پیام ها و نامه ها ادامه داشتن، هیچ کدوم راهی برای حل معما نمیدادن. این شاعر فقط داشت یک بازی روانی میکرد. اما توی این بازی روانی روت واقعا داشت میباخت، واقعا داشت له میشد. وضعیتش از ترس گذشته بود. افسردگی یک وزن سنگینی براش به وجود آورده بود، مثل یک وزنه سنگین افتاده بود توی زندگیش. حس میکرد دیگه راه فراری نداره، حسی که دیر یا زود من میمیرم، دیر یا زود من به قتل میرسم. حس میکرد دیگه هیچ راه فراری نداره. یه جایی از درون توی وجودش پذیرفته بود که این استاکر شاعر بالاخره یه روزی من رو پیدا میکنه و کارم تمومه. بهتره که اقبالم رو قبول کنم. و وضعیت بدتر هم شد. یه شب روت یک نامه دیگه از این شاعر پیدا کرد. اما این بار نه توی صندوق پست، نه روی شیشه ماشینش، نه توی آفیسش، بلکه لابلای چوبای ایوون خونشون. یعنی این استاکر شاعر انقدر گستاخ شده، انقدر شجاعت و وقاحت پیدا کرده که تا دم در خونشون اومده و نامه رو گذاشته اونجا و رفته. و این برای این خانواده وحشتناکه دیگه. همین روزاست که در خونه رو واکنن ببینن وسط لیوینگ روم نشسته و مثلا منتظر روته. شبا صدای عجیب از گاراژ می اومد، انگار یه کسی توی گاراژه، ولی وقتی میرفتن چک میکردن میدیدن که هیچ کس نیست. لامپای وقتا چشمک میزدن، انگار خونه داره نفس میکشه. و ببینید شاید همیشه این وایو بوده، شاید همیشه این صدا می اومده، گاراژ صدا میداده، صدای باد می اومده، اون چراغ چشمک میزده. ولی الان چون این خانواده تحت فشارن، هر چیزی میتونه براشون یک حالت کریپی داشته باشه. آدم حساس میشه دیگه. برسیم به شب کریسمس سال 1979. روت
با رضایت خودش قبول کرد که هیپنوتیزم میشه. شاید توی هیپنوتیزم چیزی از خاطره ربوده شدنش و چاقو خوردنش یادش بیاد که بتونه به پلیس برای دستگیری این استاکر شاعر کمک کنه. توی اولین سشن خیلی سریع رفت توی اون حالت نمیدونم خلسه میگن، من خیلی هیپنوتیزم رو باور ندارم و حالا هیچ وقتم خودم اکسپریانسشو نداشتم. حالا میره تو اون حالتی که مثلا دیگه هیپنوتیزم شده، شروع میکنه با جزئیات همه چیز رو تعریف کردن و یه جاهایی وسط سشن فریاد میزنه که میخوام از ماشین بیام بیرون، انگار که داره دوباره اون آدم ربایی که براش اتفاق افتاده اون شب لعنتی رو تجربه میکنه. ولی خب هیچ چیز جدیدی به دست نیومد. چند روز بعد میرن سراغ سشن دوم و اونجا یک حرفی میزنه، میگه که استاکرش یک جمله‌ای درباره یک پل روی رودخونه حرف زده، یه نشونه هایی بهش داده. کارآگاه‌ها میرن سراغ مشخصات اون پل با امید اینکه شاید یک سرنخی دم اون پل پیدا کنن. اتفاقا اون پل رو هم پیدا میکنن، دقیقاً همون جوری که روت توصیف کرده بود، اما هیچ نشونه‌ای روی اون پل نبود. یک پل معمولی بود و هیچ چیز خاصی نداشت. پس هیپنوتیزم هم هیچ ریزالتی براشون نداشت و این تکنیک هم باید چست بشه بره هوا. تو همین خط زمانی یک نامه دیگه از شاعر رسید دست روت. گفته بود که این نامه خطاب به پلیساست، پلیسا باید بی سر و صدا بیان سراغ همون پلی که چند روز پیش گشته بودنش و اونجا منتظر من باشن. پلیسا این کارو میکنن، میرن دم اون پل، ولی باز هم هیچ کسی سر و کله‌اش پیدا نمیشه و یه حالتی بود که فقط این یارو داره بازی میکنه با ذهن و اعصاب همه. توی یکی از نامه‌ها شاعر اشاره کرده بود به یک جعبه مخفی، جعبه‌ای که توش پر بود از چیزایی که پلیس آرزوی پیدا کردنشون رو داشت. نوشته بود این جعبه رو نزدیک یک رود کوچیک و یک سنگی گذاشتم، برید پیداش کنید. پلیس‌ها 8 ساعت تمام اون مناطق رو گشتن، دور و بر رودخونه رو، کنار هر سنگی که بود رو کندن، اما هیچ چیزی پیدا نکردن و این حرف هم یک بلاف بود، این حرف هم یک دروغ محض بود و این استاکر فقط داشت با همه بازی می‌کرد. روانشناسی که روت رو هیپنوتیزم کرده بود معتقد بود که با شخصیتی که از این شاعر استاکر از روت شنیده، معتقد بود که این آدم قبلا سابقه بستری توی یک مرکز روانی رو داشته یا حالا حداقل چندین و چند بار کمک‌هایی از یه سری روانپزشک دریافت کرده. منظور این که روانش روان نرمال و سالمی نیست. توصیفش از این مرد این بود که احتمالاً یک مرد گوشه‌گیر، شکاک، مرموز و بسیار منزوی و البته فوق‌العاده باهوش که همیشه یه قدم از بقیه جلوتره. بعدش یک سایکولینگویست اومد وارد ماجرا شد و نامه‌های شاعر رو تحلیل کرد. نمیدونم دقیق معادل فارسیش چی میشه. سایکولینگویست رو من گوگل کردم، معادل فارسیش رو نوشته بود روان زبان شناسی. نمیدونم حالا اصلا درسته یا نه. بهتون توضیحش میدم. یک تخصصیه ترکیبی از روانشناسی و زبانشناسی و خیلی تخصص جالبیه. معمولا برای تحلیل نوشتار یا گفتار مجرم‌ها توی پرونده‌های جنایی به این تخصص نیاز پیدا میکنن، مثل همین استاکر شاعر یا حتی مثل BTK. نتیجه تحقیقات این سایکولینگویست چی بود؟ یه پروفایل روانی سنگین. گفت که این آدم یک روانی شدیده، اسکیزوفرنیک، پارانویای بیمارگونه داره، بسیار منزویه و حس قربانی بودن دائمی داره. با وجود اینکه خودش داره یه نفر رو استاک میکنه ها، اما خودش هم احساس قربانی بودن داره. و عجیبتر این که اون روانشناس هم تایید کرد که شباهت زیادی بین استاکر شاعر و BTK وجود داره. سبک نوشتارشون، روانشناسی پشت رفتارشون. اما خب در نهایت گفت احتمال خیلی زیاد این دوتا یک نفر نیستن، یعنی این BTK نیست که دنبال روته. تحقیقات همچنان گره خورده و بی نتیجه است، ولی نامه ها ادامه دارن و یکی از ترسناکترین نامه ها رو میخوام براتون بخونم. برای روت نوشته بود تو مستقیم به قبر نمیری. اول ذهنت باید بسوزه، باید فکر کنی، باید توی تاریکی ذهنت گم شه. دیگه هیچ کس قیافت رو نمیبینه، نه توی خونه نه توی خیابون. مغزت از بین رفته، خراب شده، فقط به خاطر کاری که کردی. این یه بازیه، برنامه ریزی و نقشه چینیش فوق‌العاده است، ولی تو نمیتونی جلوی این بازی رو بگیری. نه نمیتونی. و واقعا وحشتناکه دیگه شما یک نامه از یکی دریافت کنید که داره شما رو تهدید به مرگ میکنه و توی قبرتون هم داره براتون توصیف میکنه. با ورود به سال 80 هنوز استاکر شاعر فعال بود. پلیس دیگه همه چی رو گذاشته بود وسط. در خونه فینلی ها دزدگیر کار گذاشته بودن، حتی یه دوربین مخفی توی حیاط پشتی
داخل یه لونه پرنده نصب کرده بودن. سیم دوربین از داخل شیلنگ باغ رد شده بود و میرسید به یک اسکرین که روی میز غذاخوریشون قرار داشت. یک پخش لایو از داخل حیاط. مامورا شیفتی شب و روز اسکرین رو نگاه می‌کردن. تو خونه این زوج بودن. اما استاکر شاعر باهوشتر از این حرفا بود. یک روز بی صدا شلنگو برید و خب این یعنی دیده دوربین کور شد. جنیبری رسید و استاکر شاعر یک قدم دیگه اومد جلو. یه روز که رود سر کار بود، زنگ میزنه محل کار رود و پای تلفن بهش میگه که یه سورپرایز برات توی لابی سر کارت هست و بعد گوشی رو قطع میکنه. رود بلافاصله با پلیس تماس میگیره به جای اینکه خودش بره اون سورپرایز رو چک کنه. مامورا رفتن اونجا و توی باجه تلفن لابی یه چاقوی قصابی 30 سانتی متری پیدا کردن که توی یه دستمال قرمز پیچیده شده بود. 2 نفر شهادت دادن که یک مردی با مشخصات استاکر شاعر همون نزدیکی‌ها دیده شده، اما خب پلیس کل ساختمون رو میگرده و کسی رو پیدا نمیکنه. استاکر شاعر رفته بود. 2 روز بعد یه شعر دیگه رسید دست رود. این بار از قبلی ها هم تاریک تر بود. نوشته بود چشماتو ببند. به اون تیغه 30 سانتی متری فکر کن. اون زخم هایی که روی بدنت، روی پهلوت، روی کمرت به جا گذاشته رو یادت میاد. خواب منو ببین. فرمان منو اجرا کن. منو با چاقو تصور کن. چاقویی که توی دستامه. و بعد فوریه رسید. توی اون ماه یه بسته جدید برای رود رسید. توش یه تیکه دستمال قرمز بود با یه نخ زخیم بسته شده و یک نامه. استاکر شاعر یه پیام به ظاهر عاشقانه ولی در واقع تهدیدآمیز فرستاده بود. نوشته بود برای تو ولنتاین نازنینم، نوشته شده با خون و بسته شده با نخ. چیز زیادی نیست برای یه ولنتاین که از روی یک هوس ذهنی میاد، اما هر چی دارم برای تو. تا اینجای داستان زندگی رود و اد کاملا زیر سایه این استاکر شاعر بود. هر روزشون خلاصه شده بود تو گشتن دنبال نامه‌های جدید، تحلیل جمله‌های پر رمز و راز، تماس با پلیس و حدس زدن اینکه قدم بعدی این مرد چی میتونه باشه. خواب شب تقریبا از زندگیشون حذف شده بود. اد با هر صدای تقی اسلحه‌شو برمی‌داشت و میرفت جلوی پنجره. اما دیگه الان همه چیز فقط به نام ختم نمیشد. استاکر شاعر تصمیم گرفته بود تمام زندگی رود رو داغون کنه. به گل فروشی محلی نامه زده بود و خواسته بود که برای رود یه سری بلک روزز بفرستن. معمولا از بلک روزز توی مراسم کفن و دفن استفاده میکنن. البته نه همیشه، من خودم عاشق بلک روز هستم، ولی خب معمولا. به بانک رود نامه زده بود و درخواست کرده بود که همه موجودی حسابش به حساب دیگه‌ای منتقل بشه. obviously بانک این کارو نکرده بود، ولی خب وحشتناکه دیگه. به اداره راهنمایی رانندگی کانزاس گزارش دروغ داده بود که رود داره رانندگی خطرناک میکنه و باید درایور لایسنسش باطل شه. برای شرکت برق و گاز نامه نوشته بود و خواسته بود که برق و گاز خونه فینلی ها قطع شه. از عجایب زبان فارسی اینه که من حتی اگر برق و گاز و برگ و غاز بگم باز هم درسته، چون هم کلمه برگ داریم هم غاز. من نمیدونم چرا موقع فارسی صحبت کردن انقدر صوتی میدم، موقع انگلیسی اینجوری نیستم، حتی موقع آلمانی اینجوری نیستم. anyway برگردیم به دسته‌گلای این استاکر شاعر. از یک کلیدساز خواسته بود که یه سری کلید جدید برای خونه این خانواده بسازه. یه شرکت ساختمانی رو مجبور کرده بود که یک کامیون بزرگ خاک جلوی در خونه‌شون بریزه. به شرکت حمل و نقل گزارش داده بود که پلاک ماشین این زوج رو داده بود، گفته بود باید بیاید ماشین اینا رو بکشید ببرید. حتی به اداره بهداشت اطلاع دروغ داده بود که یکی هست به اسم مثلا رود فینلی که داره بیماری‌های جنسی تو سطح شهر پخش میکنه. اما از همه ترسناکتر که گذاشتم آخرین مورد بهتون بگم، یک نامه‌ای بود که برای مؤسسه کفن و دفن محلی فرستاده بود. نوشته بود که رود خیلی زود به خدمات شما نیاز پیدا میکنه. کارآگاهان نمونه دستخطهای صدها نفر رو با دستخط استاکر شاعر مقایسه کردن، ولی خب هیچ ریزالتی نمیگیرن. حتی بررسی‌های دقیق روی سبک نوشتار، انتخاب واژه‌ها و ساختار جمله‌ها هم بی‌نتیجه موند. آزمایش‌های شیمیایی برای کشف اثر انگشت یا بزاق روی پاکت‌ها انجام میدن، ولی خب بی‌نتیجه میمونه. یه بار پلیس یک تماس عجیبی دریافت میکنه. یک شخصی به اسم بادی با پلیس تماس میگیره. و بادی کیه؟ بادی یکی از همون کسایی بود که توی سال 1978 راننده بود دیگه. چرت و پرت میگه. بعد میگه دوباره تماس میگیرم، ولی نمیگیره. پلیس حتی میره سراغ افرادی که روانشون مثلا ناپایداره، حالا یک پرونده‌ای دارن، حتی ممکنه مثلا توی یه سری از مرکزهای خاص نگهداری شده باشن یا قبلا بودن، اونا رو هم بررسی میکنه. اما خب
به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. اوایل جون سال 1980 اولین نامه‌ای که پست مارکش از ویچیتا نبود رسید دست رود. این نامه از اوکلاهاما سیتی فرستاده شده بود، 260 کیلومتر دورتر. همون زمان پلیس یه سرنخ تازه گرفت. یه مرد مشکوک با چهره‌ای شبیه توصیف‌های روت توی یک تریلری خارج از شهر زندگی می‌کرد. 7 ماه قبل از کارش اخراج شده بود. پروفایل روانیش هم با استاکر شاعر مطابقت داشت. پلیس خیلی امیدوار بود این آدم رو دستگیر میکنن، هماهنگ میکنن تا روت بیاد و این آدم رو توی یک پلیس لایناپی قرار میدن. روت باید توی این پلیس لایناپ شرکت میکرد. چی میگن؟ صف تشخیصش چهره، اگر درست بگم، که مثلا چند نفر وای میسن، روت پشت یک شیشه‌ای باید ببینه که کدوم از اینا اون استاکر شاعره. همه چهره ها رو میبینه و پلیس میگه که نه، هیچ کدومشون اون آدم نیست. و خب امید پلیس کاملا نقش برآب شد. 1.5 ماه خبری از استاکر شاعر نبود تا اینکه دوباره اوج گرفت. این بار پشت در خونه این خانواده یک شیشه‌ای پر از ادرار ول کرد. ولی این فقط یکی از ده ها چیز چندشی بود که انجام داده بود. یه سری ابزارهای ترسناک برای روت ارسال کرده بود، مثل سیخ، فشفشه، ته‌سیگار، مثلا تیکه های مو، کبریت، آشغال، زباله. حتی چند بار موادی که مخصوص ساخت کوکتل مولوتوف هست رو تو حیاط این زوج رها کرده بود. خیلی وقتا به شیشه خونه‌شون، به در و دیوار خونه‌شون تخم مرغ پرت می‌کرد. قفل در حیاط رو شکسته بود. ببینید حالا ما نمیدونیم واقعا این کارا رو ممکنه لابلاش یه سری آدم مریض هم انجام بدن، چون ما تو پرونده‌های جنایی زیاد دیدیم آدما هم کرماشون عود میکنه. ولی خب خیلی‌هاش هم با یه سری نامه‌هایی ارسال میشد، مثلا یه بسته جیشه با نامه ارسال شده بود. نامه‌ای که دستخط و ادبیات و همه چی شبیه استاکر شاعر بود. یه روز اد با وحشت یک کیسه بزرگ پر از مدفوع دم خونه‌شون پیدا میکنه. اما اوج جنون این استاکر برای شب کریسمس سال 1980 بود. یه شب یک شنبه بود. روت و همسرش نشسته بودن، با هم داشتن تلویزیون تماشا میکردن که یهو صدای شکسته شدن یک شیشه‌ای میاد. میرن چک کنن ببینن چی شده و میبینن یک حلقه گل کریسمس آویزون کرده بودن به در و اون حلقه آتیش گرفته. شعله های آتیش باعث شده بود که شیشه بشکنه، بترکه و خب اون صدا بیاد. به سرعت آتیش رو خاموش میکنن و پلیس رو خبر میکنن. اد قبل از اینکه پلیس بیاد یه قیچی باغبونی برداشته بود و آماده بود. میدونی مثل یک مرد آماده نبرد دوید تو کوچه این ور اون ور رو نگاه کرد، ولی خب هیچ کس رو ندید. انقدر این خانواده ترسیده بودن که اون شب یکی از کارآگاه‌ها تصمیم گرفت که کل شب کریسمس رو کنار این خانواده توی خونه‌شون بمونه، به خاطر اینکه خب یک مهمونی خانوادگی هم داشتن و منتظر چند نفر بودن و ممکن بود جون همه این آدم‌ها به خطر بیفته. اما با وجود تمام این حواس جمعی‌ها و تمام این تدارکات ایمنی که انجام دادن، برای بار دوم تلفن خونه این خانواده قطع شد، اونم همون شب. استاکر شاعر همچنان به نامه فرستادن ادامه میداد. یه شعر دیگه با حال و هوای تعطیلات فرستاده بود، اما این یکی کاملا متفاوت بود. یک حمله مستقیم به شخصیت و گذشته روت داخلش بود. شعرش پر بود از توهین، تهمت‌های جنسی و تصویرسازی‌های روان پریشانه. انگار هی داشت مغزش داشت دارکتر و دارکتر میشد. جمله‌هایی مثل روت بدنشو میفروخته و حتی پول نمیگرفته، یا مثلا روت با شیطان هم خواب میشده. جملاتی که هیچ کدوم واقعیت نداشتن، اما خب داشتن ذهن بیمار این شاعر رو نشون میدادن. جنوری سال 81 تلفن خونه‌شون برای بار سوم قطع شد، ولی این بار شرکت تلفن یک زرنگی کرده بود. اینم بهتون بگم شرکت تلفن همون شرکتیه که روت داخلش کار میکنه، یعنی همون شرکت خود روت براشون لاینای تلفن اوکی کرده بودن. چی کار کرده بود؟ خط اصلی تلفن رو از زیر زمین کار گذاشته بود و یه سری سیم فیک بالا نصب کرده بودن و فقط این سیمای فیک آسیب دیده بودن. یعنی استاکر شاعر الان باید اینجا حساشو تف میکرد. 1 ماه بعد فوریه شده و پلیس یه ترپ خاص طراحی میکنه. یکی رو پیدا میکنن کاملا با مشخصات روت و میفرستنش به یکی از همون مراکزی که قبلا اون شاعر به روت حمله کرده بود.
البته این خانم یک جلیقه ضد گلوله هم پوشیده بود، ولی خب هیچ اتفاقی نمیافته. چند روز بعد یک نامه دستشون میرسه. شاعر توی این نامه نوشته بودش که من میدونم اون روز توی فلان مرکز خرید رت رو نفرستاده بودین بیرون و یک کسی رو جاش جایگزین کرده بودین. و دقیقاً همین جمله برای پلیس کافیه تا مطمئن شه که استاکر شاعر هنوز داره ثانیه به ثانیه رت رو زیر نظر میگیره. تو ماه مارچ تهدید کرد که بلا استثنا تا چند روز دیگه رت رو میکشم. توی روز اپریل فولز دی یک عالمه تیکه های سنگ پرت کرد سمت در خونه فینلی ها و پلیس تا اینجا بیش از 300 نفر رو بررسی کرده. اطلاعاتشون رو توی 14 تا پوشه خیلی بزرگ جمع آوری کرده. ساعت ها و هفته ها رو صرف کرده برای تعقیب مظنونین، برای بررسی سوابق کیفری و صدور حکم بازرسی خیلی جاها و خونه خیلی ها. ولی تمام این تلاش ها بی نتیجه مونده. یعنی یه جام پلیس داره خوب عمل میکنه، آره حالا نمیگم. تنها چیزی که مدام داشت تکرار میشد نامه ها بود. نامه های بی پایان، عجیب، بی‌نامونشون. رت همه نامه ها رو توی یک جایی جمع می‌کرد. چند تا خبرنگار میرن تا با این خانواده صحبت کنن. رت به یکی از خبرنگارا میگه که واقعا برام سواله چقدر طول میکشه این آدم این چرت و پرتا رو بنویسه. میگه که بعضی از این نامه‌ها اونقدر از نظر نوشتاری بد نیست ولی بعضیاش واقعا خنده داره. در ادامه میگه اما بعضی از نامه‌ها باعث میشن که دلم درد بگیره، مخصوصا اوناییشون که خیلی تهدیدآمیزن، بعضیاشون واقعا ترسناکن. اد با خبرنگار صحبت میکنه و نظریه خودشو میگه که فکر نمی‌کنم این آدم دیوونه باشه. نه، اما یک ترسوی واقعیه. این آدم دقیقاً میدونه داره چی کار میکنه، پس دیوونه نیست. میدونه داره با جون زن من بازی میکنه و از قصد این کارو میکنه. اما همزمان با گذشت زمان و بی‌نتیجه موندن همه چی، وضعیت روانی رت داره روز به روز بدتر میشه. ما عقب‌تر هم چند بار به این موضوع اشاره کردیم، ولی هر باری که دارم بهتون میگم از سری قبل وضعیتش بدتر شده. یه بار به خواهرش گفته بود حس میکنم دیگه تو بدن خودم زندگی نمیکنم، حس میکنم از بدنم خارج شدم و نمیتونست درست توضیح بده که منظورش چیه، ولی یه حالتی که میدونید انگار مثلا زندگی براش بی‌معنا شده، حالتی که انگار این زندگی نیست که من باید بکنم، این زندگی من نیست، من یه زندگی دیگه میخواستم. خیلی وقتا ساعت‌ها میشست جلوی دیوار، به یه دیوار خالی زل میزد و هیچ حرفی نمیزد، فقط همینجوری به خودش میومد میدید چند ساعت من زل زدم به این دیوار. خیلی وقتا انگار ارتباطش رو با دنیای بیرون از دست میداد. یک استرس مزمنی داشت که باعث میشد دردهای مداوم توی بدنش بیاد، مثل دل درد، گرفتگی عضلات، سردردهای شدیدی که عقب‌تر هم بهش اشاره کردیم. و خودش قبول داشت که تمام این علائم به خاطر فشارهای روانی سنگینیه که روی منه. میگفت من قبلا فیزیکم، جسمم اینجوری نبود و زندگی شده بود پر از روزهای غیر قابل تحمل، هر لحظه ترس، استرس، خواباش همه شده بود کابوس. از این کابوس هایی که مدام تکرار میشه. خیلی وقتا مرز بین خیال و واقعیت براش ناپدید میشد. مثلا داشت روتین و کارهای روزمرهش رو انجام میداد که یهو حس میکرد همه چی داره دور سرش میچرخه و واقعا از حال میرفت. خیلی وقتا یهو در حالی که مثلا رو زمین سرد دستشویی چشماش رو باز میکرد، در حالی که یادش بود آخرین بار مثلا تو آشپزخونه بودم. چهارشنبه اول اکتبر سال 1981 در حالی که 4 سال از شروع شدن این زندگی جهنمی گذشته، اد فینلی در حالی که یه نامه زده بود زیر بغلش، یک نامه دیگه رفت به اداره پلیس تا این نامه رو هم مثل حالا هزار نامه دیگه به پلیس نشون بده. شعر توی این نامه یه جوری بود که سبک نوشتاری شدیداً شبیه یکی از شعرهای BTK توی سال 1978 بود. هدف اد فقط این بود که این نامه رو ببره بده به پلیس و بعد به زندگیش بره سر کار. اما توی پلیس استیشن بهش گفتن که نه، نمیتونی بری خونه و باید بیای تو اتاق بازجویی. خونه که نه، در واقع نمیتونی بری آفیس. اد خیلی گیج شده بود و مامورها بدون مقدمه شروع کردن براش قانون میراندو رو خوندن، حق و حقوق قانونیش رو خوندن. بعد شروع کردن سوال پرسیدن ازش راجع به این که رابطت با رت چطوره، از روزی که باهاش آشنا شدی تا حمله های اخیر رو برای ما تعریف کن. اد با تعجب داشت همه چیزو جواب میداد، اما چیزی که شنید نابودش کرد. یکی از کاراگاه‌ها به اد میگه ما میدونیم شاعر کیه اد. حالا ما اینجا یک توقفی بکنیم،
اد رو همینجا توی اتاق بازجویی نگه داریم و تعریف کنیم که پلیس چیا گیرش اومده بود. باز دوباره برمیگردیم به اتاق بازجویی با اد. ماجرا از چند هفته قبل شروع شده بود. یه نامه اومده بود که فرق داشت با بقیه. شاعر نوشته بود که وقتی کارش با رود تموم بشه میخواد بره سراغ هدف بعدیش، همسر رئیس پلیس ویچیتا، یک آقایی به اسم ریچارد لانن. تو نامه اطلاعات دقیق درباره ماشین و مسیر هر روزه زن این آدم رو هم نوشته بود. تا اون لحظه ریچارد لانن بیشتر نقش ناظر رو داشت روی این پرونده، اما وقتی تهدید به خانواده خودش رسید همه چی عوض شد. همون آخر هفته خودش مستقیم شخصا رفت سراغ پرونده و دونه دونه همه جزئیات رو بررسی کرد. 2-3 روز از صبح تا شب، شب تا صبح روی این پرونده وقت گذاشت و عصر یک شنبه مطمئن بود که راز پرونده حل شده. لانن یک جلسه محرمانه با 16 تا آفیسر تشکیل داد. همون آفیسرایی که سالها روی پرونده رود کار کرده بودن و بعضیاشون با اد رو دیگه الان یک رابطه صمیمانه‌ای داشتن، حتی بیرون از اداره، انقدر که همو دیده بودن دیگه با هم دوست شده بودن. هیچ کدوم از این آفیسرها شک نداشتن که این زوج آدمهای مهربون و قابل اعتمادی هستن و همیشه هم این زوج قدردان زحمت‌ها و تلاش پلیس بودن و واقعا هم پلیس داره از جون مایه میذاره تو این پرونده. ولی تنها کسی که تا اون روز شخصاً با فینلی ها آشنا نشده بود، باشون نشست و برخاستی نداشت، هم میز نشده بود، هم غذا نشده بود، خود لانن بود. هم سفره البته میگن. وقتی شروع کرد به توضیح دادن فرضیه‌اش، فضای اتاق یخ زد. گفت فینلی ها ته یه کوچه بنبست زندگی میکردن، ولی نه همسایه ها، نه تیم مراقبت پلیس. هیچ وقت هیچ آدم مشکوکی رو اون اطراف ندیده بودن. مگه ته یک کوچه بنبست چقدر رفت و آمد زیاده که هیچ کس دیگه ای رو نبینه؟ در حالی که دقیقاً همون زمانا استاکر شاعر وارد عمل شده بود. حتی اون دفعاتی که رود توی مکانهای شلوغ مورد حمله قرار گرفته بود هم هیچ شاهدی وجود نداشت. چطور ممکنه تمام این اتفاقها توی این سالها اینقدر بی صدا و بی اثر و بی هیچ رد و نشونی رخ بدن؟ میگه که وقتی دوربین امنیتی مخفی توی حیاط پشتی خونه فینلی ها نصب شده بود، فقط 2 نفر از وجودش خبر داشتن بجز نیروی پلیس، روت و اد. این واقعیت یه سوال ترسناک رو مطرح میکرد. اگه فقط این 2 نفر میدونستن، پس استاکر شاعر چطور همیشه از این دوربین در امان میموند؟ از اون طرف این شاعر استاکر همیشه زمانی حمله میکرد یا نامه ها رو ارسال میکرد یا خرابکاری برای این خانواده به وجود می آورد که هیچ پلیس محافظی توی خونه نبود. چطور ممکنه دقیق بدونه کی پلیس محافظ تو خونه قایم شده و کی نیست؟ هر بار که فینلی ها میرن سفر، نامه ها متوقف میشه. درست وقتی از سفر برمیگردن، نامه ها شروع میشه. خب استاکر شاعر میتونه نامه رو بفرسته. حالا هر وقت این زوج از سفر برگشتن نامه رو میخونن دیگه. چطور تو اون بازه زمانی نامه ای هم ارسال نمیشه؟ یا مثلا یه بار که یه کارگاه جدیدی اومده بود و روی کیس روت داشت کار میکرد، چند روز بعدش شاعر یه نامه دیگه فرستاده بود، یک نامه طعنه‌آمیز به این کارگاه جدید. اما موضوع اینه چطور ممکنه این شاعر استاکر به این سرعت در عرض چند روز بفهمه که یک کارگاه جدید اومده روی پرونده؟ در مورد حادثه نوامبر سال 78 هم مثل نکات عجیب وجود داشت. زمان وقوع حمله توی روایت روت دقیق مشخص نبود که خب حالا میگن که چون خیلی ترسیده بوده پرت و پلا روایت کرده. میگفت صندلی عقب، اگر خاطرتون باشه صندلی همون شورولته که من چشم پیشش گیر کرده بود، پر از لوازم بود، پر از آتشغال، سیمان، نمیدونم چی. اما موضوع اینه اگر ته یه ماشین انقدر شلوغه، چجوری روت با یک نفر دیگه 2 تایی با هم تونستن تو ماشین بشینن تو صندلی عقب at the same time؟ از اون طرف تو همون لوکیشنی که روت گفتیم گلی بود قایم شده بود، پلیس رفت اونجا رو بررسی کرد دیگه و فقط یک رد پا وجود داشت، اونم رد پاهای خود روت. گفته بود که با یک سیمانی محکم به صورت من زدن، اما صورتش جای هیچ زخم یا کبودی یا آثار کتک خوردن با سیمان نداشت. و سیمانم چیزی نیست که مثلا حالا بگیم یه چک ساده خورده و حالا شاید جاش رفته، سیمانه. توی اون اتک چاقو هم یه سری از حرفاش با هم همخوانی نداشت و عوض شده بود که بازم پلیسا گذاشته بودن رو حساب این که خب این آدم چاقو بهش خورده دیگه، خب ذهنش میپره. و همه این تناقض ها توی پرونده باعث شده بود که رئیس پلیس ریچارد لانن اعلام کنه استاکر شاعر
خود رود فینلیه. و این حرفش بود که تو اتاق مثل بمب ترکید. چیزایی که داشت میگفت با همه باورهای کاراگاه‌ها، پزشکا، روانشناسا، با همه در تضاد بود. دکترها با اطمینان گفته بودن که زخم‌هایی که برای رود اتفاق افتاده اونقدر عمق و زاویه‌شون دقیق بود که نمیتونسته کار خودش باشه. ولی رئیس پلیس مخالفت کرد و گفت همه چیز ساختگیه. اون آدمربایی‌ها، نامه‌ها و حتی زخم‌ها. کاراگاه‌ها حاضر نبودن راحت باور کنن. خب اونا خیلی سال بود روتو میشناختن، میدونستن یک زن بسیار مهربونه، خیلی خجالتی بود، خیلی باوقار بود. اصلا از این زنایی نبودش که دنبال جلب توجه باشه و ترس و اضطرابش هم واقعا واقعی بود. اما لانن اصرار داشت چون خودش هیچ رابطه عاطفی با فینلی ها نداشته تونسته پرونده رو بدون تعصب بررسی کنه و واقعا هم درست میگه. برای همین توی پرونده های جنایی اگر یک شخصی به اون پرونده کوچکترین ارتباطی داشته باشه، مثلا یک پلیس، یک کاراگاه، از کار میذارنش کنار، یعنی اون پرونده رو دستش نمیدن. بقیه مامورا واقعا مطمئن نبودن که این نظریه براشون احمقانه داره به نظر میاد یا اینکه واقعا یک نظریه درستیه. میدونید واقعا دو دل بودن و برای همین لانن میگه که اوکی باشه، از همین امشب شما به من فرصت بدید، یک مراقبت یواشکی 24 ساعته ای از رود شروع بکنیم، من به شما نشون میدم نظریم چقدر بزرگه. پنجشنبه 17 سپتامبر روت و اد سوار ماشین شدن و رفتن سمت مرکز خرید، بی خبر از این که یه ماشین پلیس بدون آرم یواشکی داره تعقیبشون میکنه. اد ماشین رو نزدیک صندوق پست متوقف کرد. روت پیاده شد و چند تا نامه رو انداخت توی صندوق و برگشت. بعد از اینکه دور شدن، پلیس رفت نامه ها رو از توی صندوق در آورد و این نامه ها 5 تا بودن. 3 تا از این نامه های شخصی و اداری معمولی بودن، اما یکی از این نامه ها خطاب به یک خبرنگار تلویزیونی بود و یکی دیگه واسه خود روت. یعنی روت یک نامه ای انداخته بود که واسه خود روته. هر دو نامه کاملا با دستخط استاکر شاعر نوشته شده بود. نامه ای که برای خودش نوشته بود با یک لحن با شعر کودکانه معروف هیکوری دیکوری داک بود، اما خب محتواش واقعا تاریک و ترسناک بود. بچه‌ها هیکوری دیکوری داک نمیدونم چجوری بهتون بگم، یک شعر معروف کودکانه انگلیسیه که مثلا بچه‌ها باش بزرگ میشن، نمیدونم مثلا اتل متل توتوله خودمون، یا مثلا یه توپ دارم قلقلیه. استاکر شاعر از این شعر استفاده کرده بود تا توی ظاهر یک شعر بی خطر بچگونه رو تبدیل کنه به یک تهدید عمیق و ترسناک درباره حمله به روت. شنبه بعد دوباره روت رو به مرکز خرید برد. این بار روت 4 تا نامه انداخت توی صندوق. یکی از اونا باز هم خطاب به خودش بود از طرف استاکر شاعر. تو همون روزا که هی داره چیزهای بیشتری به بقیه کاراگاه‌ها ثابت میشه، میرن توی آفیس روت، شرکتی که کار میکرد، و یک کتاب شعر و نثر، یه تیکه دستمال قرمز و یه برگه کپی پیدا میکنن. این برگه ها رو اسمش یادم رفت. دیدین برگ آبیه چه رنگیه؟ شما روش مثلا میتونی یه چیزو کپی بنویسی. یه اصطلاح خوبی داشت یادم رفت. آره ولی فهمیدید از کدوم برگه ها میگم. حالا چرا این برگه مهمه؟ چون خیلی وقتا استاکر شاعر 2 تا نسخه از شعراشو میفرستاد. یک نسخه‌ای که با همین برگه ها نوشته شده بود رو برای روزنامه ها میفرستاد، یک نسخه اصلی رو برای خود خانواده فینلی. و اینا همه داره به پلیس و لانن ثابت میکنه که نظریش درست بوده. اما یه سوالی تو ذهن همه هست، اونم این که آیا اد هم توی این بازی شریکه؟ و حالا ما دوباره برگردیم به اتاق بازجویی، جایی که اد رو گذاشتیم و گفتیم میایم. گفتیم که وقتی اد رفت تو اتاق بازجویی باهاش مثل یک شاهد عادی برخورد نشد. حق قانونی وای من دیگه مغزم خیلی داره تعطیل میشه. حق قانونیشو براش خوندن، بردنش اتاق بازجویی و شروع کردن راجع به رابطه‌اش با روت سوال پرسیدن. بعدش بهش جمله خیلی سنگین گفتن و گفتن که ما میدونیم شاعر کیه. و اد خیلی گیج بود، با هیجان و یه ذره هم ترس گفت که امیدوارم واقعا آدم درستی رو پیدا کرده باشین. خب بریم بگیریمش دیگه. ولی وقتی پلیسا عکسایی رو بهش نشون دادن که روت رو موقع پست کردن نامه ها نشون میداد و گفتن که خود روت استاکر شاعر اد مات و مبهوت هی زمزمه میکرد خدای من
خدای من نمیخواست قبول کنه تا موقعی که بهش گفتن ما چنین مدارکی رو توی دفتر کار همسرت پیدا کردیم. از اونجایی که میخواستن ببینن آیا ات هم توی این موضوع دخیل هست یا نه، بهش گفتن که ببین اگر تو دست نداری پالیگراف تست بده تا خودت تو این ماجرا بکشی کنار. ما بارها تو پرونده های جنایی گفتیم پالیگراف تست الان هیچ گونه اعتباری نداره، اما خب اون زمان داشت، سند و مدرک محکمی بود و ات هم قبول میکنه، میگه باشه پالیگراف تست میدم. تست رو میده، تست موفقیت آمیز بود، مشخص میشه که اد هیچ دروغی نگفته، راست داره میگه و واقعا از هیچ چیزی خبر نداشته. پس اد از پرونده میره کنار و میفهمن که رود کاملا تنها بوده. پلیس میره خونه فینلی ها رو بازرسی کنه. یه کتاب شعر دیگه، چند تا برگه دیگه هم برگه کپیا و چند تا تیکه پارچه قرمز دیگه هم پیدا میکنن و الان دیگه مطمئنن، الان دیگه اصلا شک ندارن وقتشه که برن با خود روت روبروشن. رفتن سر کارش و به بهانه اینکه میخوایم چند تا ماگشات بهت نشون بدیم از مظنونین و بیا اینا رو شناسایی کن شاید استاکر شاعر باشه، میبرنش پلیس استیشن. روت با لبخند رفت، با همه رفتارش خیلی مهربون بود، برخوردش خیلی مؤدبانه بود، خیلی باوقار بود. بردنش توی اتاق بازجویی، اما وقتی سوالها رو از روت شروع کردن این بار لحن سوالهاشون با بقیه مواقع فرق داشت. شروع کردن از حمله سال 1946 صحبت کردن و بعد رفتن سراغ ماجرای چاقو خوردن تو سال 78. کم کم روت احساس کرد یه چیزی عوض شده. لبخندش محو شد، توی صندلی فرو رفت، قیافش سرد شد. یکی از مامورا خیلی بی‌پرده یهویی بهش گفت تو خودت تا حالا هیچ کدوم از این نامه ها رو نوشتی؟ روت خیلی محکم گفت نه قربان. مامور گفت اگه بهت بگم مدارکی داریم که خودت نوشتی چی؟ وقتش همه چی رو به ما بگی روت. روت خیلی گیج شده بود و هیچ حرفی نمیزد. بعد عکس هایی که ازش گرفته بودن رو بهش نشون میدن و روت گریش میگیره، اشک توی چشش جمع میشه. بهش میگن روت کمک نیاز داری و روت میگه آره و اونجا شروع میکنه به اعتراف کردن. میگه که همه اون کارها، همه این اتفاقها کار خودش بوده به جز اون آتش زدن حلقه شب کریسمس. میگه من اون کارو نکردم. اما خب ما هنوز با هم کار داریم. تمام چیزهایی که تا اینجا براتون تعریف کردم، تمام اتفاقات، اینا همه ساختگی بود توسط خود روت. اون آدم ربایی معروف سال 78ش کار خودش بود. خودش با اتوبوس رفته بود توی یه دمه پارکی، لباساشو همونجا ول کرده بود، وانمود کرده بود فرار کرده. توصیفش از مرد آدم ربا یک غریبه‌ای بود که تو خیابون دیده بود و تو ذهنش بود تصویرش. چاقو خوردنش اون هم ساختگی بود، خودش به خودش ضربه زده بود. اما پلیس میگه که اصلا اون روزو یادم نمیاد. ازش میپرسن چرا این کارا رو کردی؟ میگه نمیدونم. حتی اون نامه‌ای که از اوکلاهاما براش فرستاده شده بود خودش پستش کرده بود، از اداره پست اوکلاهاما خواسته بود تا دوباره اینو به ویچیتا بفرستید واسه من، تا حالتی بشه شبیه یکی از نامه‌هایی که از یه جای دور اومده. ازش میپرسن اد هم دست داشته توی کارات و خیلی قاطعانه میگه نه، اون همیشه شوهر خوبی بوده، هیچ نقشی نداشته. پلیس سعی کرد ازش اطلاعات بیشتری بگیره ولی جواباش خیلی مبهم بود. برای دلگرمی بهش گفتن که ببین همه چیزو بهمون بگو، از سمت ما ناراحتی نیست. روت میگه باید باشه، باید از من ناراحت باشید، من دلم میخواد بمیرم. یه دکتری اومد تا روت رو بررسی کنه ولی اونم نتونست جواب یا توضیح قانع کننده ای بده که چرا روت داشته این کارا رو میکرده. روت تو صحبتاش با اون دکتر خیلی تلخ میگه فکر میکنم من دیوونم. بستریش میکنم برای ارزیابی‌های روانی. خودش میگه که یه صحنه‌هایی یادم میاد، مثلا یادمه که یه باری کنار ماشین لباسشویی نشسته بودم و داشتم نامه رو مینوشتم ولی بیشتر چیزا رو به یاد نمی آورد. خیلی اصرار داشت که این اتفاقا اصلاً عمدی نبوده، یه چیزی درونش فعال شده بوده که خودش هم نمیفهمیده. در نهایت وضعیتش رو پایدار اعلام کردن و مرخصش کردن، اما جلساتش رو با یک دکتری به اسم دکتر اندرو پیکینز ادامه داد. توی یکی از جلسات روت میزنه زیر گریه. گفت از اینکه همه چی برملا شده خیلی احساس خجالت میکنه. میگه که من آدم بدیم چون دارم گریه میکنم. دکتر اندرو میگه چرا؟ میگه چون دخترای بد گریه میکنن. و همین جمله باعث شد دکتر اندرو بفهمه که احتمال خیلی زیاد چیزهای عمیق‌تری هست که باید بهشون رسیدگی کنن. فهمید که روت از بچگی بهش یاد داده بودن که احساساتش رو باید سرکوب کنه. عقب‌تر هم اشاره کردیم اما الان میخوام خیلی مفصل‌تر بهتون بگم.
مادرش هیچ وقت احساساتش رو جدی نمیگرفت. رود همیشه با احترام از مادرش یاد میکرد. میگفت مادر من یک زن قویه، بی‌نقص و الگو، اما زیر اون احترام زخم‌هایی هم بود. بهش گفته بودن تو بچه ناخواسته بودی، ما نمیخواستیم تو به دنیا بیای. زایمان بسیار سختی رو به خاطر تو تحمل کردیم و مادرش بعد از اینکه رود رو به دنیا آورده مجبور شده به الکل پناه ببره و اینا همه تقصیر روته. بابا شما دوتا خواستین یه شب اشغال کنین، حالا یه سری کار کردین، چرا میندازین گردن بچه؟ پدر و مادرش خیلی ناراحت بودن که رود چرا پسر به دنیا نیامده و چرا دختره. مادرش خواهرش رو خیلی بیشتر از رود دوست داشت. همیشه سکس یک تابوی بزرگ بود تو خانواده اونا. هر وقت رود یک سوالی میپرسید که مربوط به سکس و مسائل جنسی بود و خب این دسته از سوالها برای کودکان یا نوجوانها بسیار عادیه و ممکنه خیلی وقتا براشون سوال پیش بیاد و ذهنشون درگیر شه، به طور کلی کنجکاو هستن راجع به این مسائل، مادرش با یک خشم بسیار زیادی به رود میگفت چرا انقدر باید این کثافت‌ها حرف بزنی؟ توی یکی از جلسات تراپی رود یه خاطره مبهم از کودکیش تعریف کرد. میگه که یادم میاد لخت روی پای یکی نشسته بودم. میگه نمیدونم کی بود ولی فقط یادآوری این خاطره حالم رو بد میکنه و بعد میزنه زیر گریه. بعدش فوری دوباره خودش رو دعوا میکنه که من نباید گریه کنم. رود کم کم داره سشن به سشن به حرف زدن درباره احساساتش میپردازه، ادامه میده. دکتر اندرو هم داره چیزای بیشتری از رود میفهمه. رود میگه من از بچگی خیلی وابسته و احساساتی بودم. خیلی کودک، نمیدونم چجوری بگم، بهترین توصیفش همون وابسته و احساساتیه. کودک هایی که خیلی نیاز دارن پدر یا مادرشون پیششون باشه و همین موضوع باعث میشد که مادرش از رود خجالت بکشه. یعنی دیدگاهش اینطوری بود که بچه دماغو، چرا انقدر آویزون منی؟ و حالا بهتون بگم توی روانشناسی میگن که اینجور وابستگی ها از محبت بیش از حد خانواده و یا طرد شدن توسط والدین به وجود میاد. یعنی اون کودک هایی که خیلی زیاد از حد خانوادهشون لیلی بلالاشون میذارن اینجوری وابسته میشن و یا اون کودک هایی که مثل خانواده رود اصلاً به اون کودک اهمیت نمیدن، اون کودک باز همه که میل و کشش و وابستگی زیادی حس میکنه. یعنی میدونید نه از این ور بوم بیافتید نه از اون ور بوم. هر بار که رود گریه میکرد مادرش با تحقیر بهش میگفت که چقدر گریه میکنی زشت میشی. یه بار حتی یه عکس از یه بچه‌ای در حال جیغ زدن گذاشته بود توی قاب عکس، مثلا روی تاقچه مانندی، و این عکس ذره دور بود، دست رود بهش نمیرسید که برش داره. با طعنه به رود گفته بود این بچه لوس و گریه او رو میبینی؟ این تویی، هر بار گریه میکنی شکل این بچه لوس نونوره میشی. بعدها رود فهمید این عکس اصلا عکس خودش نبوده و عکس یک بچه‌ای بوده که داشته گریه میکرده و مادرش از مجله بریده و قابش کرده. یعنی تا سالها فکر میکرده در حالی که خودش داشته گریه میکرده مادرش ازش عکس گرفته و گذاشته اونجا تا همه ببینن و خب خیلی این تحقیره. رود یه خاطره دیگه هم تعریف کرد که توی کودکی یه آقایی بردتش توی یه اتاق و بستش به تخت. یادش نمی اومد بعدش چی شد ولی حس ترسی که توی تاریکی کشیده بود کاملا یادش مونده بود. ولی وقتی اون مرد بازش کرده بود و رهاش کرده بود آروم شده بود. حتی این موضوع رو وقتی بچه بود به مادر و پدرش میگه که مثلا یکی منو برد فلانجا، منو بست تو تاریکی، کارایی با من کرد و بعدش که منو رها کرد حس خوبی بهم دست داد که آخ جون آزاد شدم. و بعد از تعریف کردن این موضوع برای خانواده‌اش، نه تنها خانواده‌اش نگران نشدن برن زمین و زمان رو با هم بدوزن که کدوم فلان شده ای با بچه ما چه کاری کرده، بلکه از دستش عصبانی هم شدن که چرا داری این چیزا رو با گریه واسه ما تعریف میکنی. وقتی رود داشت این خاطره رو تعریف میکرد دکتر اندرو ازش میپرسه الان در مورد این خاطره چه حسی داری و رود میگه که هیچ حسی ندارم، خیلی خوشگم، بی حس. اما به مرور با پیشرفت جلسات خشم رود خودش رو شروع کرد به نشون دادن. یه بار با بغض گفت اون دختر کوچولوی بیکس چرا مامان و باباش براش هیچ کاری نکردن؟ داشت به خودش اشاره میکرد. ولی باز دوباره بلافاصله بعدش خودش رو سرزنش کرد و گفت نه حق با پدر و مادرش بوده، اون دختر نباید گریه میکرد. روانشناسا تشخیص دادن که رود از کودکی یاد گرفته بوده که احساساتش رو سرکوب کنه و پشت ظاهر یک آدم خوش رفتار و خوش اخلاق قایم بمونه. هر چقدر هم که زندگیش بد باشه باید ظاهر رو حفظ کنه.
میدونید اون مثال مسخره‌ای که ما هم داریم، اگه دهنت پر خونه قورتش بده، تفش نکن. صورت خودت را با سیلی سرخ نگهدار. نمیخوام اصلا صورتمو با سیلی، میخوام سفید باشه. و با آزاد شدن این خاطرات سرکوب شده، سالها سرکوب شده، بالاخره به یه واقعیت دردناک رسیدن. رود توی دوران کودکیش بارها مورد سوء استفاده جنسی شدید قرار گرفته بود. متجاوز یک همسایه ادالت بود که بیشتر این کارها و تجاوزها رو توی یک انباری نزدیک مزرعه خانوادگیشون انجام میداد با رود. هر بار رود از شدت ترس گریه میکرد، اون مرد تهدیدش میکرد که میندازمت توی رودخونه اگر به کسی حرفی بزنی. برای همین رود هیچ وقت به کسی حرفی نمیزد. البته یکی دو بار تلاش کرد به خانواده‌اش بگه و جواب اونا هم که خب دیدیم چی بود. و رودخونه ما رو یاد چی میندازه؟ رودخونه توی اشعار تهدیدآمیزی که رود خودش برای خودش از طرف استاکر شاعر خیالی نوشته بود، بارها اسمش تکرار شده بود. وقتی پدر و مادر رو به وضوح میدیدن که حال بچه‌شون خوب نیست، فقط بهش میگفتن تو بچه بسیار لوسی هستی و هیچ وقت نخواستن بفهمن پشت این گریه ها چیه. بابا یه دلیلی داره یک دختر بچه اینقدر ناآروم بیقراره داره گریه میکنه. و رود به مرور زمان تلاش کرده بود که تمام این خاطرات رو فراموش کنه تا اینکه توی جلسات تراپی دوباره کم کم برگشته بودن. البته اینم باید بگم RMT Recovered Memory Therapy اون زمان خیلی رایج بود، اما الان دیگه خیلی روش معتبری حساب نمیشه. RMT بهش میگن. فکر میکنم معادل فارسیش میشه درمان با بازیابی حافظه، something like that. چون بعدها مشخص شد که این نوع تراپی میتونه باعث ایجاد خاطرات اشتباه هم بشه. به هر حال توی همون سشنز رود به دکتر گفت که وقتی اون مرد بهش حمله میکرده توی ذهنش فقط تمرکزش رو روی یک چیزی میذاشته. تصور میکرده که الان یک دختر خوشگلی کنار منه، مثل یک فرشته نگهبان و حواسش به من هست که چیزیم نشه. اینجوری حواس خودم رو پرت میکردم تا به یک آرامشی برسم تا اون آدم متجاوز کثافت پدوفایل کارش تموم شه و من برم. دکتر اندرو معتقد بود که این تصویرسازی هایی که انجام میداده نشونه دیسوسییشن یا جدا شدن ذهن از واقعیت در زمان تروما بوده. به نظرش این شخصیت استاکر شاعر هم یک تجلی دیگه از همین مکانیزم بوده، فقط با شکلی کاملا متفاوت. شاعر اولین بار وقتی ظاهر شد که اد دچار حمله قلبی شد، یعنی سال 1977. حضور BTK هم توی شهر بی تاثیر نبوده. ببینید مدل جنایت‌ها شباهت زیادی به اتفاقات دوران کودکی رود داشته، ولی فرقش این بود که فرشته دوران کودکی یک منبع آرامش بوده، اما شاعر یک چهره تیره و تنبیهگر داشت که ترکیبی از عذاب وجدان و خشم سرکوب شده رود بود. خیلی از چیزا هم راجع به این شاعر به هم ربط داشتن، مثل دستمال قرمز، تیکه های سیمان یا حتی اون پل کنار رودخونه. اینا همه میتونستن به خاطرات تجاوز رود برگردن. دستاشو که طرف با یک دستمال قرمزی میبست موقع تجاوز. احتمالاً اون زمینی هم که اون مرد بهش تجاوز میکرده یک زمین سیمانی بوده و خب رودخونه هم که گفتیم دیگه، طرف تهدیدش میکرد که میکشمت و جسدتو میندازم تو رودخونه اگه به کسی چیزی بگی. حتی دلیل خیلی از شعرها که کودکانه نوشته شده بود هم الان مشخص شده بود. اینا همه تروماهای دوران کودکی رود بودن. در انتها میفهمن که رود یک اختلال روانی داره. تشخیصشون این بود که فارسیش واقعا برا من تلفظش سخته، یعنی اصلا نمیدونم اصطلاحش چی میشه. Complex Impulse Disorder، اختلال تکانه پیچیده، توکانه پیچیده، باور کنید نمیتونم. یه نوع بیماریه که باعث میشه فرد توی لحظاتی از هوشیاری یا هویت خودش جدا بشه و حتی رفتارش از کنترل خارج بشه. این اختلال میتونه باعث فراموشی، گیجی درباره هویت شخصی یا درک تحریف شده از واقعیت بشه. مثلا ببینید رود داره میگه از چاقو خوردن توی پارکینگ اون شاپینگ مال چیزی یادش نمیاد، اما به عنوان بخشی از تراپیش برمیگرده دوباره به اون فضا و میگه که یادم میاد اون روز زمین رو پر مار میدیدم و وقتی به خودم چاقو زدم حالتی بود که انگار مار داره ازم میره بالا و به این مارها داشتم در واقع چاقو میزدم. یادش اومد که یکی تو ذهنش میگفت باید انجامش بدی، just do it. و وقتی که به خودش میاد به چاقو نگاه میکنه میبینه چاقو رو تو بدن خودش فرو کرده. رود کاملا پذیرفته بود که تمام کارهایی که به یک شخصیت خیالی به اسم استاکر شاعر ربط داده بود رو خودش انجام داده و یا همش ساخته ذهن خودش بوده، اما خب خیلی از جزئیات یادش نمیومد که مثلا فلان نامه رو کی نوشته، فلان کارو کی کرده، فلان چیز کی انجام شده. اما
خیلی مطمئن تو جلسات تراپیش میگفت حمله سال 1946 کار خودم نبوده، همون حمله‌ای که یک نفر با اتو پاشو سوزونده. ولی خب خیلی ها باورشون اینه که صرفاً رود چون یادش نمیاد دلیل بر این نیست که واقعیت چیز دیگه ای باشه و اون کار رو هم خودش کرده. احتمالاً یکی از همین بلک اوت ها بهش دست داده، از حال خودش به خاطر این دیسوردری که داشته خارج شده، توی یک فاز خاصی رفته و این کار رو با خودش کرده، اما خب هیچ تصویری تو ذهنش نداره و خودش هم باورش شده که اون شب یک کس دیگه‌ای پاهاش رو سوزونده. جلسات تراپی رود موفقیت آمیز جلو رفت. تمام مدت راجع به افکار دارک اون شاعر صحبت می‌کرد. حتی خیلی جاها پیش تراپیست شعر می‌نوشت. خیلی جاها ترس داشت از اینکه نکنه دوباره این افکار بیاد سراغم، نکنه من دوباره کار احمقانه‌ای بکنم. خیلی وقتا شعرها و چیزهایی که مینوشت اصلا نمیفهمید چی داره مینویسه، فقط انقدر مینوشت تا تموم شه، تا خسته شه. بعضی از شعراش توی جلسات تراپی بالای 2000 تا کلمه بودن. خیلی وقتا خودش نمیفهمید چی داره مینویسه و وقتی تو جلسات بعدی شعرهای خودش رو با صدای بلند میخوند تازه میفهمید چیا نوشته. و همین روند باعث شد که خودش متوجه شه، یعنی تراپیستش داشت باهاش این کارو میکرد که خودش بتونه رفتار خودش رو قبول کنه. باعث شد بفهمه که اوکی، پس چطوری من این همه وقت به عنوان استاکر شاعر نامه می نوشتم و الان چیزی یادم نیست. در مجموع پلیس ویچیتا بیش از $370,000 برای پیگیری پرونده استاکر شاعر هزینه کرده بود که معادل بیش از $1,000,000 امروزیه. بعد از بررسی گزارش‌های روانپزشکی، مقامات نتیجه گرفتن که رود هیچ نیت بدی نداشته و برای جامعه هم در حال حاضر خطری نداره و فقط برای خودش خطرناک بوده. ادیند مقامات قضایی تصمیم گرفتن که هیچ اتهامی علیه رود مطرح نکنن، چون تنها کسی که واقعا از این ماجرا آسیب دیده بود خودش بود. بعد از 6 سال درمان، 6 سال جلسات تراپی پشت سر هم، رود شروع کرد به ترمیم ویچ 8 توی شهر ویچیتا. شهری که الان خیلی ها با خشم و قضاوت بهش نگاه می‌کردن، چون هنوز نمیدونستن که تمام رفتارهای رود به خاطر ترس و رنج بوده، به خاطر مشکلات روانیش بوده و از قصد نبوده. اولش رود خیلی فرار میکرد، تمایلی نداشت درباره تروماهای کودکیش حرف بزنه، ولی بالاخره با همراهی تراپیستش دکتر اندرو توی یک مصاحبه تلویزیونی حاضر میشن. توی این مصاحبه دکتر اندرو با اطمینان گفت که استاکر شاعر دیگه وجود نداره. رود هم با این موضوع هم نظر بود، یعنی دیگه این شخصیت حتی تو ذهن رود هم نیست. بعد از پخش برنامه سیل حمایت و همدلی به سمتش سرازیر شد. خیلی از مردم برای اولین بار داستان آزارهای کودکی خودشون رو باهاش در میون گذاشتن. رود از همه کسایی که توی اون 4 سال وحشتناک کنارش بودن تشکر کرد، از دکترها، از پرستارا، از خانواده‌اش، از همسرش و مهمتر از همه افسرهای پلیس ویچیتا که به قول خود رود اگر نبودن رود احتمال زیاد دچار فروپاشی روانی میشد و دست به نابودی خودش میزد و جون خودش رو میگرفت، چون خیلی تنها میموند. بعدها رود ماجرای زندگیش رو با یک نویسنده‌ای به اسم جین استون در میون گذاشت و یک کتابی به اسم کتاب دختر کوچولو پرواز کن چاپ میکنن که البته دکتر اندرو توی چاپ این کتاب هم کمک میکنه بهش. توی سال 2012 یه فیلم با الهام از زندگی رود ساخته شد، The Killer Inside The Ruth Finley Story. از ادموند بهتون بگم، ادموند تا آخر عمر با همسرش موند، حتی بعد از اینکه فهمید واقعا چه اتفاقهایی افتاده و همسرش این همه وقت ایستگاه همه رو گرفته بوده، پاشو عقب نکشید. واقعا عاشق رود بود و زندگی آروم و پایداری رو با هم تا انتها ادامه دادن. رود بقیه عمرش رو وقف آگاه سازی درباره سلامت روان کرد و به بقیه انگیزه داد که از تراپی نترسین. خط بریل یاد گرفت، داوطلبانه برای انجمن نابینایان کتاب‌های درسی رو به صورت دستی به بریل تبدیل می‌کرد. عاشق کار با نخ و بافتنی بود، کلاه و شال گردن‌هایی می‌بافت که میفرستادشون برای سربازهای آمریکایی توی افغانستان. و در نهایت رود فینلی توی ماه می سال 2019 توی سن 89 سالگی از دنیا رفت. توی آخرین جلسه تراپیش یه شعری که خودش نوشته بود و با صدای لرزون خوند، شعری که هم حالت تشکر و قدردانی داشت و هم یه شعر خداحافظی. بعد از اون شعر هرگز دیگه شعری ننوشت. و این بود پرونده کامل رود فینلی. براتون پرونده آوردم که استاکر، کیدنپر، اتکر و ویکتیم همه یک نفر بودن. جبران اون پرونده هایی که اسامی توش خیلی زیاد بود. تنوع رو حال میکنید؟ نه،
ولی واقعا مغز رود خیلی درهم بود. مثلا مغزش یه حالت نتفلیکس کامل بود با ژانر ترکیبی از تروما، ترسناک، روانشناسی، رومنس، مستند، بعد یکم هم فان. ولی خب حالا میخوام حس خودم راجع به این پرونده بهتون بگم. اوایلش که اسکریپتو آغاز کردم اینجوری بودم که وای این کیه، این یارو مردک کیه دنبالش کرده فلان و خیلی چیز بودم که برسم به این استاکره. بعد یه جاهایی هم وسطای پرونده گفتم نکنه این ایستگاه ما رو گرفت. بعد میگفتم نه، گزارش پزشکی گفته که این 100% چاقو خورده، خودش به خودش نزده. تا اونجایی که واقعا رسیدم به اون پوینتی که رود همه این کارا رو کرده بود و خیلی هرسم گرفت ازش. اما وقتی فهمیدم که تمام اینا ناشی از اتفاقها و تجاوزهایی بوده که بچگی بهش میشده، در دهنمو بستم. میخوام بگم این جایی باید در دهنشو ببندم. و خانواده‌اش، وای خیلی خانواده هرس ضراری داشتی رود. مامانش اصلا نکس لول بود. آخه کی عکس یه بچه جیغ رو، مثلا بچه‌ای که در حال جیغ زدن رو قاب میکنه میزنه مثلا به دیوار خونه، میذاره تو خونه، بعد به بچه‌اش میگه ببین این بچگی تو هر بار جیغ میزنی این شکلی اینقدر زشت میشی. Like what the fuck girl. حالا اگه عکس شوهرمه منو میزدی به در قندون یه چیزی بهت حق میدادم، ولی آخه عکس بچه‌ای در حال فریاد زدن برای تحقیر دختر خودت. But jokes aside، رود انقدر استرانگ بود که با تمام اون خاطره های تاریک تونست خودش رو وارد تراپی کنه. خیلی هم طول کشید، 6 سال یا شاید حتی بیشتر جلسات تراپیش طول کشید، ولی خب تونست مسیرش رو عوض کنه. رفت سمت کمک به نابیناها، بافتن کلا مثلا واسه سولجرز. یعنی میدونید میخوام بگم اگر یه کسی واقعا دنبال ریکاوری باشه جواب میگیره، البته اگرم روانشناسش یا روانپزشکش خوب باشه. ولی حالا یک چیزی رو میخوام بهتون بگم خارج از موضوع پرونده. خیلی زیاد میبینم یه کامنتی رو برای من میذارید و هی سعی کردم که مثلا ازش دوری کنم و گفتم بذار یه بار برای همیشه هم بیام راجع به این موضوع باهاتون صحبت کنم. قطعا شما هم درک میکنید. اون کامنت هم اینه که ریتا بیا راجع به خودت بگو، کجا زندگی میکنی، چند سالته، از زندگی شخصیت بگو، از خودت بگو، بیا راجع به خودت حرف بزن. من درک میکنم که شماها علاقه‌مندید وقتی یک کسی رو میبینید و برنامه‌ش رو خوشتون میاد خب راجع به زندگی شخصیش هم بیشتر بدونید و کاملا این علاقه شما برای من قابل درک و قابل احترامه. اما من دارم تو محتوای جنایی کار میکنم. شاید باورتون نشه ولی هر از گاهی چشمم به سری از کامنت های تهدیدآمیز میخوره. ما از جنایتکارها صحبت میکنیم. خیلی از این جنایتکارها افرادی هستن که آزاد شدن و من هیت میدم بهشون و من نقدشون میکنم و من دارم دیسشون میکنم و کلا فضا و محتوا جایی نیستش که من بتونم بیام و خیلی راجع به زندگی شخصی خودم به شماها اطلاعات بدم. به علاوه اینکه کلا یک اخلاقی دارم که زندگی شخصیم رو از اون محیط کاری که دارم جدا کنم. حالا درست محیط کاری در یوتیوب صمیمی دوستانه است، میگیم میخندیم، اما خب من تو شرکتی هم که هستم همکارم بهم بگه که مثلا میشه اینستاگرام شخصی تو داشته باشم، میگم نه روک، نه تو همکار منی، تموم شد و رفت. و نه اینکه بخوام بگم شما در حد مثلا چیزی، نه من گفتم ما با هم نام زدیم. اما منظورم اینه من کامفتبل نیستم بشینم مثلا خیلی راجع به خودم به شما جزئیات بدم و اون حریم شخصیه رو توی محیط جنایی ترجیح میدم حفظ کنم. به علاوه این که من فقط بحث خودم نیست، منم هم دور و برم عزیزانی دارم، افرادی دارم که باید حواسم به سیفتی اونها هم باشه. این ریسپانسیبیلیتی منه. اوکی من باید حواسم باشه که کجا چه حرفی میزنم که یه وقت برای عزیزای من خطری به وجود نیاد. و کلام آخر، زندگی منم زندگی نرمال مثل همه شماها. هیچ اتفاق آنچنانی خاصی نمیفته. سفر میرم، بیرون میرم با دوستام، کار میکنم، غذا میخورم، گلاب بروشون دستشویی میرم، ورزش میکنم، فیلم میبینم. واقعا چیز اسپشیال خاصی مثلا تو زندگیم ندارم که بگم بیام همه اونا رو برای شما تعریف کنم. خواستم اینا رو بگم که فکر نکنید کامنت ها رو نمیخونم، اما این دلایل چیزهایی هستن که پشت این موضوع هم و من دوست ندارم یک ویدیویی بسازم به طور مثال از این که حالا من کیم و چیم و این داستانا. مطمئنم که شما درک میکنید، مطمئنم که شعور و درکتون خیلی بالاتر از این حرفاست که اصلا من بخوام این چیزا رو بهتون توضیح بدم. آلردی خیلیاتون متوجه این موضوع شدید، چون من معتقدم افرادی که فن ترو کرایم هستن یه لول از بقیه محتوا، حالا نمیدونم شاید خودخواهی باشه ما اینجوری فکر کنیم، ولی من فکرم اینطوریه، بالاترن از نظر فکری، از نظر اینکه میدونید فکر بازه که شما سراغ این ژانر اومدی. پس قطعاً
حرفهایی هم که من زدم رو خیلی خوب درک میکنید. و مثل همیشه مرسی تا انتها با من همراهید، مرسی تا همینجا همراهید. واقعا قدردان تمام لایک ها، کامنت ها، ویو ها، یعنی حتی کسایی که فقط پرونده رو نگاه میکنن و میرن، هیچ چراغ خاموش میان، هیچ کامنتی نمیذارن. واقعا قدردان همش هستم. پرونده خیلی طولانی بود، من ضعف کردم، قندم افتاده، فشارم افتاده، شدیدا نیاز دارم برم نهار بخورم. منتظر خوندن کامنتاتون هستم. به زودی با این پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا